بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سپاس الله را که بر بنده خود این کتاب را نازل کرد و هیچ کجی و انحراف در آن ننهاد. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. کتاب خالی از کجی تا مردم را از خشم شدید خود بترساند و مؤمنان را که کارهای شایسته می کنند خبر خوش دهد که مکافات نیکو دارند. ماکثین فیه ابدا، در حالی که تا ابد در آن جاودانند. وینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا، و کسانی را که گفتند الله فرزند اختیار کرد بترساند. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نه خود به آن دانش دارند و نه پدرانشان داشتند. چی بزرگ است سخنی که از دهانشان بیرون می آید و دروغ می گویند. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. شاید اگر به این سخن ایمان نیاورند خودت را به خاطرشان از انده هلاک سازی. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ما هر چی در روی زمین است زینت آن قرار دادیم تا امتحانشان کنیم که کدامشان به عمل بهترند. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. و نیز ما هستیم که روی زمین را چون بیابان خشک خواهیم کرد. ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم كانوا من آیاتنا عجبا. آیا پنداشته ای که اصحاب کهف و رقیم از نشانه های عجیب و غریب ما بودند؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. آنگاه که آن جوان مردان به غارها پناه بردند و گفتند ای پروردگار ما را از سوی خود رحمت عطا کن و کار ما را براه راست انداز. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. سال چند در آن غار به خوابشان کردیم. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سپس بیدارشان کردیم تا بدانیم کدام یک از آن دو گروه حسابات مدتی آرامیدنشان را داشتند. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ما خبرشان را براستی برای تو حکایت میکنیم. آنها جوان مردانی بودند
که به پروردگارشان ایمان آورده بودند و ما نیز بر هدایتشان افزودیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. بر دلهایشان نیرو بخشیدیم آنگاه که برخاستند و گفتند پروردگار ما پروردگار آسمان ها و زمین است، جز او کسی را خدا نخوانیم که هرگاه چنین کنیم سخن سخت کفرآمیز گفته باشیم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اینها که قوم ما هستند بغیر او خدایان اختیار کردند، چرا برای اثبات خدایی آنها دلیل روشن نمی آورند؟ کیست ستمکارتر از کسی که با الله دروغ می بندد؟ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. اگر از قوم خود کناره جستید بجز الله یکتا خدای دیگری را نمی پرستید، به غار پناه برید و الله رحمت خود بر شما ارزانی دارد و نعمتتان را در آن مهیا دارد. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. و خورشید را می بینی که چون برمی آید از غارشان به جانب راست میل می کند و چون غروب کند آنها را واگذارد و به چپ گردد و آنان در صحنه غارند و این از آیات الله است. هر کی را الله هدایت کند هدایت یافته است و هر کی را گمراه سازد هرگز کارساز رهنما برای او نخواهی یافت. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. می پنداشتی که بیدارند حال آن که در خواب بودند و ما آنان را به دست راست و دست چپ می گردانیدیم و سگشان بر درگاه غار دو دست خود دراز کرده بود. اگر به سرشان می رفتی گریزان باز می گشتی و از آنها سخت می ترسیدی. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم
قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. همچنین بیدارشان کردیم تا با یکدیگر گفت و شنید کنند. یکی از آنها پرسید چند وقت است که خوابیده اید؟ گفتند یک روز یا پاره از روز را آرامیده ایم. گفتند پروردگارتان بهتر داند که چند وقت خوابیده اید. یکی را از خود با این پولتان به شهر بفرستید تا بنگرید که غذای پاکیزه کدام است و برایتان از آن روزیتان بیاورد و باید که به مهربانی رفتار کند تا کسی به شما آگاهی نیابد. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. زیرا اگر شما را بیابند سنگسار خواهند کرد یا به دین خود درآورند و اگر چنین شود تا ابد نجات نخواهید یافت. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. با این ترس مردم را به حالشان آگاه کردیم تا بدانند که وعده الله راست است و در قیامت شبهه نیست. آنگاه درباره آنها با یکدیگر به گفتگو پرداختند و گفتند بر روی آنها بنای بسازد. پروردگارشان به کارشان آگاه تر است و آنان که بر حالشان آگاه تر شده بودند گفتند نه، اینجا را مسجد میکنیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. خواهند گفت سه تن بودند و چهارمشان سگشان بود و میگویند 5 تن بودند و ششمینشان سگشان بود. تیر به تاریکی میزنند و میگویند 7 تن بودند و 8مینشان سگشان بود. بگو پروردگاری من به عدد آنها داناتر است و شمار آنها را جز اندک کسان نمیدانند و تو درباره آنها جز به ظاهر مجادله نکن و از کس نپرس. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا هرگز مگوی فردا چنین میکنم إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. مگر الله بخواهد
و چون فراموش کنی پروردگارت را به یاد آر و بگو شاید پروردگار من مرا از نزدیکترین راه هدایت کند. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. و آنان در غار خود 300 سال آرامیدند، یعنی خواب کردند، و 9 سال به آن افزودند. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بگو الله داناتر است که چند سال آرامیدند. غیب آسمان ها و زمین از آن اوست. چی بیناست و چی شنواست. جز او دوست ندارند و کس را در فرمان خود شریک نسازد. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. از کتاب پروردگارت هرچی بر تو وحی شده است تلاوت کن. سخن او را تغییر دهنده نیست و تو غیر او پناهگاه نمیابی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. و همراه با کسانی که هر صبح و شام پروردگارشان را می خوانند و خوشنودی او را می جویند، خود را به صبر وادار و نباید چشمان تو برای یافتن زیب و زینت‌های این زندگی دنیوی از اینان یکسو گردد و از آن که دلش را از ذکر خود به خبر ساخته ایم و از پی هوای نفس خود می رود و در کارهایش اسراف می ورزد پیروی نکن. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بگو این سخنی حق از جانب پروردگار شماست. هر کی بخواهد ایمان بیاورد و هر کی بخواهد کافر شود. ما برای کافران آتشی که لهیبی یعنی شعله آن همه را در بر میگیرد آماده کرده ایم و چون به استغاثه یعنی دادخواهی آب خواهند از آب چون میسی گداخته که از حرارتش چهره‌ها کباب می شود بخورانندشان. چی آب بده و چی آرامگاه بد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کرده اند بدانند که ما مکافات نیکوکاران را برباد نمی کنیم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب
ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. برایشان بهشت های جاوید است، از زیر پاهاشان نهرها جاری است. بهشتیان را به دستبندهای زر می آرایند و جامه های سبز از شاهی نازک و دیبای درشت می پوشند و در آنجا بر تخت ها تکیه می زنند. چی مکافات نیکویه و چی آرامگاهی نیکویه. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. برایشان داستان دو مرد را بیان کن که به یک دو تاکستان داده بودیم و بر گردی آنها درختان خرما و در میانشان کشتزار کرده بودیم. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. آن دو تاکستان میوه خود را میدادند به هیچ کم و کاست و نهر بین آن دو جاری گردانیدیم. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. حاصل از آن او بود. به دوستش که با او گفتگو میکرد گفت من به مال از تو بیشتر و به نفر پیروزترم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. و آن مرد ستم بر خویشتن کرده به باغ خود در آمد و گفت نپندارم که این بار هرگز از میان برود. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. و آن مرد ستم بر خودش کرده به باغ خود هم مرا نزد الله برند جایگاه بهتر از این باغ خواهم یافت. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. دوستش که با او گفتگو میکرد گفت آیا بر آن کس که تو را از خاک و سپس از نطفه بیافرید و مرد راست قامت کرد کافر شده ای؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولی او الله یکتا پروردگار من است و من هیچ کس را شریکی پروردگارم نمی سازم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. چرا آنگاه که به باغ خود در آمدی نگفتی هرچی الله خواهد و هیچ قوه غیر قوه الله نیست؟ اگر میبینی که دارایی و فرزندی من کمتر از تو است. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
شاید پروردگار من مرا چیز بهتر از باغ تو دهد. شاید بر آن باغ آفت بفرستد و آن را به زمین صاف و لغزنده بدل سازد. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. یا آب آن بر زمین فرو رود و هرگز به یافتن آن قدرت نیابی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. به ثمره اش آفت رسید و بامدادان دستی پشیمانی بر دست می سایید که چی خرچه کرده بود و اکنون همه بناهایش فرو ریخته است و می گوید ای کاش کسی را شریک پروردگارم نساخته بودم. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. غیر الله گروهی که به یاریش برخیزند نبود و خود او قدرت نداشت. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. آنجا یاری کردن خدای حق را سزاوار، مکافات او بهتر و سرانجامش نیکوتر است. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. برایشان زندگی دنیا را مثال آر که چون باران است که از آسمان ببارد و با آن گیاهان گوناگون به فراوانی بروید، ناگاه خشک شود و باد به هر سو پراکنده‌اش سازد و الله بر هر کار تواناست. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. دارایی و فرزند زیب و زینت‌های این زندگانی دنیاست و کردارهای نیک که جاویدان بر جای میمانند نزد پروردگارت بهتر و امید بستن به آنها نیکوتر است. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. روزی که کوه‌ها را به راه می اندازیم و زمین را بینی که هرچی اندرون دارد بیرون افکنده است و همه را برای حساب گرد می آوریم و یک تن از آنها را هم رها نمی کنیم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. همه در یک صف به پروردگارت عرضه می شوند اکنون نزد ما آمدید همچنان که نخستین بار شما را بیافریدیم. آیا می پنداشتید که هرگز برایتان وعدهگاه قرار نخواهیم داد؟ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. دفتر اعمال گشاده شود، گناهکاران را بینی که از آن چی در آن آمده است بیمناکند و میگویند
وای بر ما، این چی دفتر است که هیچ گناهی خرد و بزرگ را حساب نشده نگذاشته است. آنگاه عملهای خود را در مقابل خود میابند و پروردگار تو به کسی ستم نمی کند. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. و آنگاه که به فرشتگان گفتم که آدم را سجده کند، همه غیر ابلیس که از جن بود و از فرمان پروردگارش سر بتافت سجده کردند. آیا شیطان به فرزندانش را به جای من به دوستی میگیرد، حال آن که دشمن شمایند؟ ظالمان بد چیزی را به جای الله انتخاب کردند. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. آنگاه که آسمان ها و زمین و خودشان را می آفریدم، از آنها یاری نخواستم، زیرا من گمراه کنندگان را به یاری نمی گیرم. وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا. و روزی که می گویند آنهایی را که می پنداشتید شریکان منند، جیغ زنید. جیغ زدند و شریکان جواب ندهند. آنگاه هلاکتگاه را میانشان قرار دهم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. چون گناهکاران آتش را ببینند بدانند که در آن خواهند افتاد و راه رهایی از آن نیست. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. در این قرآن برای مردم هر گونه داستان بیان کرده ایم، ولی آدمی بیش از همه به جدل یعنی خصومت برمیخیزد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. مردمان را چون از الله هدایت آمد هیچ چیز از ایمان آوردن و بخشایش خواستن باز نداشت، غیر آن که می بایست به سنت پیشینیان گرفتار عذاب شوند، یا این که عذاب رویا آشکارا بر آنان فرا رسد. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. و ما پیامبران را نفرستادیم جز آن که به مردم مژده دهند یا بیم، و کافران میخواهند با جدال باطل حق را از میان ببرند و آیات و خوشدارهای ما را به مسخره میگیرند.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا. کیست ستمگارتر از آن که آیات پروردگارش را برایش بخوانند و او روی گرداند و کارهایی که از پیش کرده فراموش کند. بر دل آنها پرده افکندیم تا آیات را در نیابند و گوشهایشان را کر ساختیم که اگر بر راه هدایتشان دعوت کنی هرگز راه نیابند. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. پروردگارت بخشاینده و مهربان است. اگر میخواست به سبب کردارشان در این جهان بازخواستشان کند با شتاب به عذابشان می سپرد، اما عذاب را زمان معین است که چون فرا رسد پناهگاه نیابند. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و آن دهه ها را چون کافر شدند به هلاکت رسانیدیم و برای هلاکتشان وعده نهادیم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. و موسی به شاگرد خود گفت من همچنان خواهم رفت تا آنجا که دو دریا به هم رسیدند، یا میرسم یا عمرم به سر می آید. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. چون آن دو به آنجا که دو دریا به هم رسیدند ماهیشان را فراموش کردند و ماهی راه دریا گرفت و در آب شد. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. چون از آنجا گذشتند به شاگرد خود گفت خوراکی چاشتمان را بیاور که در این سفرمان رنج فراوان دیده ایم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. گفت آیا به یاد داری آنگاه را که در کنار سنگ مکان گرفته بودیم؟ من ماهی را فراموش کردم و این شیطان بود که سبب شد فراموش کنم و ماهی به طریق تعجب آور به دریا رفت. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. گفت آنجا همان جایی است که در طلبش بودیم و پی قدم های خود جستجو کنان بازگشتند. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. در آنجا بنده از بندگان ما را که رحمت خود به او ارزانی داشته بودیم و خود به او دانش آموخته بودیم بیافتند. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسی گفتش آیا
با تو بیایم تا از آن هدایتی که به تو آموختند به من بیاموزی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت تو را صبر همراهی با من نیست. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. و چگونه در برابر چیزی که به آن آگاهی نیافته ای صبر خواهی کرد؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. گفت اگر الله بخواهد مرا صابر خواهی یافت آنچنان که در هیچ کار تو را نافرمانی نکنم. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. گفت اگر از پی من می آیی نباید که از من چیزی بپرسی تا من خود تو را از آن آگاه کنم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. پس براه افتادند تا به کشتی سوار شدند. کشتی را سوراخ کرد. گفت کشتی را سوراخ میکنی تا مردمش را غرق سازی. کاری که میکنی کار سخت بزرگ و زشت است. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. گفت اگر فراموش کردم مرا بازخواست مکن و به این اندازه بر من سخت مگیر. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. و رفتند تا به پسری رسیدند او را کشت. موسی گفت آیا جان پاک را به آن که قتل کرده باشد میکشی؟ صادر کننده کاری زشت گردیدی. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. گفت اگر از این پس از تو چیزی بپرسم با من همراهی مکن که از جانب من معذور باشی. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. پس برفتند تا به ده رسیدند. از مردم آن ده طعام خواستند. از میزبانیشان سر برتافتند. آنجا دیواری دیدند که نزدیک بود فرو ریزد. دیوار را راست کرد. موسی گفت کاش در برابر این کار مزد میخواستی. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. گفت اکنون زمانی جدایی میانی من و توست و تو را از سر آن کارها که تحملشان را نداشتی آگاه میکنم.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. اما آن کشتی از آنی بینوایان بود که در دریا کار میکردند. خواستم معیوبش کنم، یعنی نقصان کنم، زیرا در آن سو پادشاه بود که کشتی ها را به زوری میگرفت. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. اما آن پسر پدر و مادرش مؤمن بودند، ترسیدم که آن دو را به عصیان و کفر اندازد. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. خواستم تا در عوض او پروردگارشان چیز نصیبشان سازد، به پاکی بهتر از او و به مهربانی نزدیکتر از او. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأویل ما لم تستع عليه صبرا. اما دیوار از آن دو پسر یتیم از مردم این شهر بود، در زیرش گنجه بود. از آن پسران پدرشان مرد صالح بود. پروردگاری تو میخواست آن دو به حد بلوغ رسند و گنج خود را بیرون آرند و من این کار را به میل خود نکردم. رحمت پروردگارت بود. این است سر آن سخن که گفتم، تو را صبر آن نیست. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. و از تو درباره ذوالقرنین میپرسند، بگو برای شما درباره او خبر خواهم داد. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. ما او را در زمین قدرت دادیم و راه رسیدن به هر چیزی را به او نشان دادیم. فأتبع سببا. او نیز به آن راه رهسپار شد. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. تا به غروبگاه خورشید رسید، دید که در چشمه گیل آلود و سیاه غروب می کند و در آنجا مردم یافت. گفتم ای ذوالقرنین، می خواهی عقوبتشان کن و می خواهی با آنها به نیکی رفتار کن. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. گفت اما هر کس که ستم کند ما عقوبتش خواهیم کرد. آنگاه او را نزد پروردگارش میبرند تا او نیز به سختی عذابش کند. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. و اما هر کس که ایمان آورد و کارهای شایسته کند اجر نیکو دارد و درباره او
فرمانهای آسان خواهم راند. ثم أتبع سببا باز همراه را پیش گرفت حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. تا به مکانی برآمدن آفتاب رسید، دید بر قوم طلوع می کند که غیر از پرتو آن برایشان هیچ پوشش قرار نداده ایم. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. چون این بود و ما بر احوال او خبر داریم. ثم أتبع سببا باز هم راه را پیش گرفت حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. تا به میان دو کوه رسید، در پسی آن دو کوه مردمی را دید که گویا هیچ سخنی را نمیفهمند. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. گفتند ای ذوالقرنین، یأجوج و مأجوج در زمین فساد می کنند. می خواهی خراج برای تو مقرر کنیم تا تو میان ما و آنها دیوار برآوری؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. گفت آنچه پروردگار من مرا بدان توانایی داده است بهتر است. مرا به نیروی خویش مدد کنید تا میان شما و آنها دیوار برآورم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. برای من تیکه های آهن بیاورید. چون میان آن دو کوه جمع کرده شد گفت بدمید تا آن آهن را بگداخت و گفت میسی گداخته بیاورید تا بر آن ریزم. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. نتوانستند از آن بالا روند و نه در آن سراغ کنند. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. گفت این رحمت بود از جانب پروردگار من و چون وعده پروردگار من در رسد آن را زیر و زبر کند و وعده پروردگار من راست است. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. و در آن روز واگذاریم تا مردم چون موج روان گردند و چون در سور دمیده شود همه را یک جا گرد آوریم. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. و در آن روز جهنم را به کافران چنان که باید نشان خواهم داد. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. آن کسان که دیدگانشان از یاد من در پرده بوده و توانی شنیدن نداشتند. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. آیا کافران پندارند
که بجای من بندگان مرا به خدایی گیرند. ما جهنم را آماده ساخته ایم تا منزلگاه کافران باشد. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. بگو آیا شما را آگاه کنیم که کرداری چی کسانه بیش از همه زیان کننده تر بود؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. آنهایی که کوشیدنشان در زندگی دنیا تباه شد و میپنداشتند کار نیکو میکنند. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. آنان با آیات پروردگارشان و با ملاقات با او ایمان نیاوردند، پس عملهایشان ناچیز شد و ما در روز قیامت برایشان وزن قائل نیستیم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. همچنین جزای آنان به سبب کفرشان و نیز به آن سبب که آیات و پیامبران مرا مسخره میکردند جهنم است. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند مهمان سرایشان باغ‌های فردوس است. خالدین فیها لا یبغون عنها حولا. در آنجا جاودانند و هرگز هوس کوچیدن نکنند. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. بگو اگر دریا برای نوشتن کلمات پروردگار من رنگ شود، دریا به پایان می رسد و کلمات پروردگار من به پایان نمی رسد، هرچند دریای دیگری به مدد آن بیاوریم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بگو من انسان هستم مانند شما، به من وحی می شود، البته الله شما خدای است یکتا. هر کس دیدار پروردگار خود را امید می بندد باید کردار شایسته داشته باشد و در پرستش پروردگارش هیچ کس را شریک نسازد. پایانی سوره کهف از 110 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سپاس الله را که بر بنده خود این کتاب را نازل کرد و هیچ کجی و انحراف در آن ننهاد.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. کتاب خالی از کجی تا مردم را از خشم شدید خود بترساند و مؤمنان را که کارهای شایسته می کنند خبر خوش دهد که مکافات نیکو دارند. ماکثین فیه ابدا، در حالی که تا ابد در آن جاویدانند. وینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا، و کسانی را که گفتند الله فرزند اختیار کرد بترساند. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نه خود به آن دانش دارند و نه پدرانشان داشتند. چی بزرگ است سخنی که از دهانشان بیرون می آید و دروغ می گویند. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. شاید اگر به این سخن ایمان نیاورند خودت را به خاطرشان از انده هلاک سازی. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ما هر چی در روی زمین است زینت آن قرار دادیم تا امتحانشان کنیم که کدامشان به عمل بهترند. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. و نیز ما هستیم که روی زمین را چون بیابان خشک خواهیم کرد. ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم كانوا من آیاتنا عجبا. آیا پنداشته ای که اصحاب کهف و رقیم از نشانه های عجیب و غریب ما بودند؟ اذ اوى الفتية الى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. آنگاه که آن جوان مردان به غارها پناه بردند و گفتند ای پروردگار ما را از سوی خود رحمت عطا کن و کار ما را به راه راست انداز. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. سال چند در آن غار به خوابشان کردیم. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سپس بیدارشان کردیم تا بدانیم کدام یک از آن دو گروه حسابات مدتی آرامیدنشان را داشتند. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ما خبرشان را براستی برای تو حکایت میکنیم. آنها جوان مردانی بودند که به پروردگارشان ایمان آورده بودند و ما نیز بر هدایتشان افزودیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. بر دلهایشان نیرو بخشیدیم آنگاه که برخواستند
و گفتند پروردگار ما پروردگار آسمان ها و زمین است، جز او کسی را خدا نخوانیم که هرگاه چنین کنیم سخن سخت کفرآمیز گفته باشیم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اینها که قوم ما هستند بغیر او خدایان اختیار کردند، چرا برای اثبات خدایی آنها دلیل روشن نمی آورند؟ کیست ستمکارتر از کسی که با الله دروغ می بندد؟ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. اگر از قوم خود کناره جستید بجز الله یکتا خدای دیگری را نمی پرستید، به غار پناه برید و الله رحمت خود بر شما ارزانی دارد و نعمتتان را در آن مهیا دارد. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. و خورشید را می بینی که چون برمی آید از غارشان به جانب راست میل می کند و چون غروب کند آنها را واگذارد و به چپ گردد و آنان در صحنه غارند و این از آیات الله است. هر کی را الله هدایت کند هدایت یافته است و هر کی را گمراه سازد هرگز کارساز رهنما برای او نخواهی یافت. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. می پنداشتی که بیدارند حال آن که در خواب بودند و ما آنان را به دست راست و دست چپ می گردانیدیم و سگشان بر درگاه غار دو دست خود دراز کرده بود. اگر به سرشان می رفتی گریزان باز می گشتی و از آنها سخت می ترسیدی. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. همچنین بیدارشان کردیم تا با یکدیگر گفت و شنید کنند
یکی از آنها پرسید چند وقت است که خوابیده اید؟ گفتند یک روز یا پاره از روز را آرامیده ایم. گفتند پروردگارتان بهتر داند که چند وقت خوابیده اید. یکی را از خود با این پولتان به شهر بفرستید تا بنگرید که غذای پاکیزه کدام است و برایتان از آن روزیتان بیاورد و باید که به مهربانی رفتار کند تا کسی به شما آگاهی نیابد. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. زیرا اگر شما را بیابند سنگسار خواهند کرد یا به دین خود درآورند و اگر چنین شود تا ابد نجات نخواهید یافت. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. با این ترس مردم را به حالشان آگاه کردیم تا بدانند که وعده الله راست است و در قیامت شبهه نیست. آنگاه درباره آنها با یکدیگر به گفتگو پرداختند و گفتند بر روی آنها بنای بسازید، پروردگارشان به کارشان آگاه تر است. و آنان که بر حالشان آگاه تر شده بودند گفتند نه، اینجا را مسجد میکنیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. خواهند گفت سه تن بودند و چهارمشان سگشان بود و میگویند 5 تن بودند و ششمینشان سگشان بود. تیر به تاریکی میزنند و میگویند 7 تن بودند و 8مینشان سگشان بود. بگو پروردگاری من به عدد آنها داناتر است و شمار آنها را جز اندک کسان نمیدانند و تو درباره آنها جز به ظاهر مجادله نکن و از کس نپرس. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا هرگز مگوی فردا چنین میکنم إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. مگر الله بخواهد و چون فراموش کنی پروردگارت را به یاد آر و بگو شاید پروردگاری من مرا از نزدیکترین راه هدایت کند. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. و آنان در غار خود 300 سال آرامیدند یعنی خواب کردند و 9 سال به آن افزودند. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض
أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بگو الله داناتر است که چند سال آرامیدند. غیب آسمان ها و زمین از آن اوست. چی بیناست و چی شنواست. جز او دوست ندارند و کس را در فرمان خود شریک نسازد. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. از کتاب پروردگارت هرچی بر تو وحی شده است تلاوت کن. سخن او را تغییر دهنده نیست و تو غیر او پناهگاه نمیابی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. و همراه با کسانی که هر صبح و شام پروردگارشان را می خوانند و خوشنودی او را می جویند. خود را به صبر وادار و نباید چشمان تو برای یافتن زیب و زینت های این زندگی دنیوی از اینان یکسو گردد و از آن که دلش را از ذکر خود به خبر ساخته ایم و از پی هوای نفس خود می رود و در کارهایش اسراف می ورزد پیروی نکن. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بگو این سخنی حق از جانب پروردگار شماست. هر کی بخواهد ایمان بیاورد و هر کی بخواهد کافر شود. ما برای کافران آتش که لهیبی یعنی شعله آن همه را در بر می گیرد آماده کرده ایم و چون به استغاثه یعنی دادخواهی آب خواهند از آب چون میسی گداخته که از حرارتش چهره ها کباب می شود بخورانندشان. چی آب بده و چی آرامگاه بد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کرده اند بدانند که ما مکافات نیکوکاران را برباد نمی کنیم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. برایشان بهشت های جاوید است. از زیر پاهاشان نهرها جاری است. بهشتیان را به دستبندهای زر می آرایند و جامه های سبز از شاهی نازک و دیبای درشت می پوشند و در آنجا بر تخت ها تکیه می زنند. چی مکافات نیکوی
و چی آرامگاهی نیکویه. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. برایشان داستان دو مرد را بیان کن که به یک دو تاکستان داده بودیم و بر گردی آنها درختان خرما و در میانشان کشتزار کرده بودیم. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. آن دو تاکستان میوه خود را میدادند به هیچ کم و کاست و نهر بین آن دو جاری گردانیدیم. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. حاصل از آن او بود. به دوستش که با او گفتگو میکرد گفت من به مال از تو بیشتر و به نفر پیروزترم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. و آن مرد ستم بر خویشتن کرده به باغ خود در آمد و گفت نپندارم که این بار هرگز از میان برود. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. و آن مرد ستم بر خودش کرده به باغ خود هم مرا نزد الله برند جایگاه بهتر از این باغ خواهم یافت. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. دوستش که با او گفتگو میکرد گفت آیا بر آن کس که تو را از خاک و سپس از نطفه بیافرید و مرد راست قامت کرد کافر شده ای؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولی او الله یکتا پروردگار من است و من هیچ کس را شریکی پروردگارم نمی سازم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. چرا آنگاه که به باغ خود در آمدی نگفتی هرچی الله خواهد و هیچ قوه غیر قوه الله نیست؟ اگر میبینی که دارایی و فرزند من کمتر از تو است. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. شاید پروردگار من مرا چیز بهتر از باغ تو دهد. شاید بر آن باغ آفت بفرستد و آن را به زمین صاف و لغزنده بدل سازد. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. یا آب آن بر زمین فرو رود و هرگز به یافتن آن قدرت نیابی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
به ثمره اش آفت رسید و بامدادان دستی پشیمانی بر دست می سایید که چی خرچه کرده بود و اکنون همه بناهایش فرو ریخته است و می گوید ای کاش کسی را شریک پروردگارم نساخته بودم. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. غیر الله گروهی که به یاریش برخیزند نبود و خود او قدرت نداشت. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. آنجا یاری کردن خدای حق را سزاوار، مکافات او بهتر و سرانجامش نیکوتر است. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. برایشان زندگی دنیا را مثال آر که چون باران است که از آسمان ببارد و با آن گیاهان گوناگون به فراوانی بروید، ناگاه خشک شود و باد به هر سو پراکنده‌اش سازد و الله بر هر کار تواناست. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. دارایی و فرزند زیب و زینت‌های این زندگانی دنیاست و کردارهای نیک که جاویدان بر جای میمانند نزد پروردگارت بهتر و امید بستن به آنها نیکوتر است. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. روزی که کوه‌ها را به راه می اندازیم و زمین را بینی که هرچی اندرون دارد بیرون افکنده است و همه را برای حساب گرد می آوریم و یک تن از آنها را هم رها نمی کنیم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. همه در یک صف به پروردگارت عرضه می شوند اکنون نزد ما آمدید همچنان که نخستین بار شما را بیافریدیم. آیا می پنداشتید که هرگز برایتان وعدهگاه قرار نخواهیم داد؟ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. دفتر اعمال گشاده شود، گناهکاران را بینی که از آن چی در آن آمده است بیمناکند و میگویند وای بر ما، این چی دفتر است که هیچ گناه خرد و بزرگ را حساب نشده نگذاشته است. آنگاه عملهای خود را در مقابل خود میابند و پروردگار تو به کسی ستم نمی کند. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ
بئس للظالمین بدلا. و آنگاه که به فرشتگان گفتم که آدم را سجده کند، همه غیر ابلیس که از جن بود و از فرمان پروردگارش سر بتافت سجده کردند. آیا شیطان به فرزندانش را به جای من به دوستی میگیرد، حال آن که دشمن شمایند؟ ظالمان بد چیزی را به جای الله انتخاب کردند. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. آنگاه که آسمان ها و زمین و خودشان را می آفریدم، از آنها یاری نخواستم، زیرا من گمراه کنندگان را به یاری نمی گیرم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. و روزی که می گویند آنهایی را که می پنداشتید شریکان منند، جیغ زنید. جیغ زدند و شریکان جواب ندهند. آنگاه هلاکتگاه را میانشان قرار دهم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. چون گناهکاران آتش را ببینند بدانند که در آن خواهند افتاد و راه رهایی از آن نیست. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. در این قرآن برای مردم هر گونه داستان بیان کرده ایم، ولی آدمی بیش از همه به جدل یعنی خصومت برمیخیزد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. مردمان را چون از الله هدایت آمد هیچ چیز از ایمان آوردن و بخشایش خواستن باز نداشت، غیر آن که می بایست به سنت پیشینیان گرفتار عذاب شوند، یا اینکه عذاب روی و آشکارا بر آنان فرا رسد. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. و ما پیامبران را نفرستادیم جز آن که به مردم مژده دهند یا بیم، و کافران میخواهند با جدال باطل حق را از میان ببرند و آیات و خوشدارهای ما را به مسخره میگیرند. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا. کیست ستمگارتر از آن که آیات پروردگارش را برایش بخوانند و او روی گرداند و کارهایی که از پیش کرده فراموش کند؟ بر دل آنها پرده افکندیم تا آیات را در نیابند و گوشهایشان را کر ساختیم که اگر بر راه
هدایتشان دعوت کنی هرگز راه نیابند. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. پروردگارت بخشاینده و مهربان است. اگر میخواست به سبب کردارشان در این جهان بازخواستشان کند، با شتاب به عذابشان می سپرد، اما عذاب را زمان معین است که چون فرا رسد پناهگاه نیابند. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و آن دهه ها را چون کافر شدند به هلاکت رسانیدیم و برای هلاکتشان وعده نهادیم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. و موسی به شاگرد خود گفت من همچنان خواهم رفت تا آنجا که دو دریا به هم رسیدند، یا میرسم یا عمرم به سر می آید. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. چون آن دو به آنجا که دو دریا به هم رسیدند، ماهیشان را فراموش کردند و ماهی راه دریا گرفت و در آب شد. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. چون از آنجا گذشتند به شاگرد خود گفت خوراک چاشتمان را بیاور که در این سفرمان رنج فراوان دیده ایم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. گفت آیا به یاد داری آنگاه را که در کنار سنگ مکان گرفته بودیم من ماهی را فراموش کردم و این شیطان بود که سبب شد فراموش کنم و ماهی به طریق تعجب آور به دریا رفت. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. گفت آنجا همان جایی است که در طلبش بودیم و پی قدم های خود جستجو کنان بازگشتند. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. در آنجا بنده از بندگان ما را که رحمت خود به او ارزانی داشته بودیم و خود به او دانش آموخته بودیم بیافتند. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسی گفتش آیا با تو بیایم تا از آن هدایتی که به تو آموختند به من بیاموزی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت تو را صبر همراهی با من نیست. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. و چگونه در برابر چیزی که به آن آگاهی نیافته صبر خواهی کرد؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. گفت اگر الله بخواهد مرا صابر خواهی یافت آنچنان که در هیچ کار تو را نافرمانی نکنم.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. گفت اگر از پای من می آیی نباید که از من چیزی بپرسی تا من خود تو را از آن آگاه کنم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. پس براه افتادند تا به کشتی سوار شدند. کشتی را سوراخ کرد. گفت کشتی را سوراخ میکنی تا مردمش را غرق سازی. کاری که میکنی کار سخت بزرگ و زشت است. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبری همراهی با من نیست. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. گفت اگر فراموش کردم مرا بازخواست مکن و به این اندازه بر من سخت مگیر. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. و رفتند تا به پسری رسیدند او را کشت. موسی گفت آیا جان پاک را به آن که قتل کرده باشد میکشی؟ صادر کننده کاری زشت گردیدی. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. گفت اگر از این پس از تو چیزی بپرسم با من همراهی مکن که از جانب من معذور باشی. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. پس برفتند تا به ده رسیدند. از مردم آن ده طعام خواستند. از میزبانیشان سر برتافتند. آنجا دیواری دیدند که نزدیک بود فرو ریزد. دیوار را راست کرد. موسی گفت کاش در برابر این کار مزد میخواستی. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. گفت اکنون زمانی جدایی میانی من و توست و تو را از سر آن کارها که تحملشان را نداشتی آگاه میکنم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. اما آن کشتی از آنی بینوایانی بود که در دریا کار میکردند. خواستم معیوبش کنم یعنی نقصان کنم، زیرا در آن سو پادشاه بود که کشتی ها را به زوری می گرفت. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. اما آن پسر پدر و مادرش مؤمن بودند، ترسیدیم که آن دو را
به عصیان و کفر اندازد. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. خواستم تا در عوض او پروردگارشان چیز نصیبشان سازد به پاکی بهتر از او و به مهربانی نزدیکتر از او. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأویل ما لم تستع علیه صبرا. اما دیوار از آن دو پسر یتیم از مردم این شهر بود. در زیرش گنجه بود. از آن پسران پدرشان مرد صالح بود. پروردگاری تو میخواست آن دو به حد بلوغ رسند و گنج خود را بیرون آرند و من این کار را به میل خود نکردم. رحمت پروردگارت بود. این است سر آن سخن که گفتم تو را صبر آن نیست. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. و از تو درباره ذوالقرنین میپرسند بگو برای شما درباره او خبر خواهم داد. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. ما او را در زمین قدرت دادیم و راه رسیدن به هر چیزی را به او نشان دادیم. فأتبع سببا. او نیز به آن راه رهسپار شد. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. تا به غروبگاه خورشید رسید دید که در چشمه گیل آلود و سیاه غروب می کند و در آنجا مردم یافت. گفتم ای ذوالقرنین می خواهی عقوبتشان کن و می خواهی با آنها به نیکی رفتار کن. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. گفت اما هر کس که ستم کند ما عقوبتش خواهیم کرد. آنگاه او را نزد پروردگارش میبرند تا او نیز به سختی عذابش کند. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. و اما هر کس که ایمان آورد و کارهای شایسته کند اجر نیکو دارد و درباره او فرمانهای آسان خواهیم راند. ثم أتبع سببا. باز همراه را پیش گرفت حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. تا به مکانی برآمدن آفتاب رسید دید بر قوم طلوع می کند که غیر از پرتو آن برایشان هیچ پوشش قرار نداده ایم. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. چنین بود و ما بر احوال او خبر داریم. ثم أتبع سببا. باز هم راه را پیش گرفت
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. تا به میان دو کوه رسید. در پس آن دو کوه مردمی را دید که گویا هیچ سخنی را نمیفهمند. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. گفتند ای ذوالقرنین، یأجوج و مأجوج در زمین فساد میکنند. میخواهی خراج برای تو مقرر کنیم تا تو میان ما و آنها دیوار برآوری؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. گفت آنچه پروردگار من مرا بدان توانایی داده است بهتر است. مرا به نیروی خویش مدد کنید تا میان شما و آنها دیوار برآورم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. برای من تیکه های آهن بیاورید. چون میان آن دو کوه جمع کرده شد گفت بدمید. تا آن آهن را بگداخت و گفت میسی گداخته بیاورید تا بر آن ریزم. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. نتوانستند از آن بالا روند و نه در آن سراغ کنند. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. گفت این رحمت بود از جانب پروردگار من و چون وعده پروردگار من در رسد آن را زیر و زبر کند و وعده پروردگار من راست است. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. و در آن روز واگذاریم تا مردم چون موج روان گردند و چون در سور دمیده شود همه را یک جا گرد آوریم. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. و در آن روز جهنم را به کافران چنان که باید نشان خواهم داد. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. آن کسان که دیدگانشان از یاد من در پرده بوده و توانی شنیدن نداشتند. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. آیا کافران پندارند که به جای من بندگان مرا به خدایی گیرند؟ ما جهنم را آماده ساخته ایم تا منزلگاه کافران باشد. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. بگو آیا شما را آگاه کنیم که کرداری چی کسانی بیش از همه زیان کننده تر بود؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. آنهایی که کوشیدنشان در زندگی دنیا تباه شد و میپنداشتند کار نیکو میکنند.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. آنان با آیات پروردگارشان و با ملاقات با ایمان نیاوردند، پس عملهایشان ناچیز شد و ما در روز قیامت برایشان وزن قائل نیستیم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. همچنین جزای آنان به سبب کفرشان و نیز به آن سبب که آیات و پیامبران مرا مسخره می کردند جهنم است. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند مهمان سرایشان باغ‌های فردوس است. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. در آنجا جاویدانند و هرگز هوس کوچیدن نکنند. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. بگو اگر دریا برای نوشتن کلمات پروردگار من رنگ شود، دریا به پایان می رسد و کلمات پروردگار من به پایان نمی رسد، هرچند دریای دیگری به مدد آن بیاوریم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بگو من انسان هستم مانند شما، به من وحی می شود، البته الله شما خدای است یکتا. هر کس دیدار پروردگار خود را امید می بندد باید کردار شایسته داشته باشد و در پرستش پروردگارش هیچ کس را شریک نسازد. پایانی سوره کهف از 110 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سپاس الله را که بر بنده خود این کتاب را نازل کرد و هیچ کجی و انحراف در آن ننهاد. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. کتاب خالی از کجی تا مردم را از خشم شدید خود بترساند و مؤمنان را که کارهای شایسته می کنند خبر خوش دهد که مکافات نیکو دارند. ماکثین فیه ابدا. در حالی که تا ابد در آن جاویدانند.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا و کسانی را که گفتند الله فرزند اختیار کرد بترساند. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نه خود با آن دانش دارند و نه پدرانشان داشتند. چی بزرگ است سخنی که از دهانشان بیرون می آید و دروغ می گویند. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. شاید اگر به این سخن ایمان نیاورند خودت را به خاطرشان از انده هلاک سازی. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ما هر چی در روی زمین است زینت آن قرار دادیم تا امتحانشان کنیم که کدامشان به عمل بهترند. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. و نیز ما هستیم که روی زمین را چون بیابان خشک خواهیم کرد. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. آیا پنداشته‌ای که اصحاب کهف و رقیم از نشانه های عجیب و غریب ما بودند؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. آنگاه که آن جوان مردان به غارها پناه بردند و گفتند ای پروردگار ما را از سوی خود رحمت عطا کن و کار ما را به راه راست انداز. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. سال چند در آن غار به خوابشان کردیم. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سپس بیدارشان کردیم تا بدانیم کدام یک از آن دو گروه حسابات مدتی آرامیدنشان را داشتند. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ما خبرشان را براستی برای تو حکایت میکنیم. آنها جوان مردانی بودند که به پروردگارشان ایمان آورده بودند و ما نیز بر هدایتشان افزودیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. بر دلهایشان نیرو بخشیدیم آنگاه که برخاستند و گفتند پروردگار ما پروردگار آسمان ها و زمین است، جز او کسی را خدا نخوانیم که هرگاه چنین کنیم سخن سخت کفرآمیز گفته باشیم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اینها
که قوم ما هستند بغیر او خدایان اختیار کردند، چرا برای اثبات خدایی آنها دلیل روشن نمی آورند؟ کیست ستمکارتر از کسی که با الله دروغ می بندد؟ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. اگر از قوم خود کناره جستید، بجز الله یکتا خدای دیگری را نمی پرستید، به غار پناه برید و الله رحمت خود بر شما ارزانی دارد و نعمتتان را در آن مهیا دارد. وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ ذَلِكَ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ مَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. و خورشید را می بینی که چون برمی آید از غارشان به جانب راست میل می کند و چون غروب کند آنها را واگذارد و به چپ گردد و آنان در صحنه غارند و این از آیات الله است. هر کی را الله هدایت کند هدایت یافته است و هر کی را گمراه سازد هرگز کارساز رهنما برای او نخواهی یافت. وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا. می پنداشتی که بیدارند حال آن که در خواب بودند و ما آنان را به دست راست و دست چپ می گردانیدیم و سگشان بر درگاه غار دو دست خود دراز کرده بود. اگر به سرشان می رفتی گریزان باز می گشتی و از آنها سخت می ترسیدی. وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ قَالُوا رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثْتُمْ فَابْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنظُرْ أَيُّهَا أَزْكَى طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ وَلْيَتَلَطَّفْ وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا. همچنین بیدارشان کردیم تا با یکدیگر گفت و شنید کنند. یکی از آنها پرسید چند وقت است که خوابیده اید؟ گفتند یک روز یا پاره از روز را آرامیده ایم. گفتند پروردگارتان بهتر داند که چند وقت خوابیده اید. یکی را از خود با این پولتان به شهر بفرستید تا بنگرید که غذای پاکیزه کدام است و برایتان از آن روزیتان بیاورد و باید که به مهربانی رفتار کند تا کسی به شما آگاهی نیابد.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. زیرا اگر شما را بیابند سنگسار خواهند کرد یا به دین خود درآورند و اگر چنین شود تا ابد نجات نخواهید یافت. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. به این ترس مردم را به حالشان آگاه کردیم تا بدانند که وعده الله راست است و در قیامت شبهه نیست. آنگاه درباره آنها با یکدیگر به گفتگو پرداختند و گفتند بر روی آنها بنای بسازید، پروردگارشان به کارشان آگاه تر است. و آنان که بر حالشان آگاه تر شده بودند گفتند نه، اینجا را مسجد میکنیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. خواهند گفت سیطان بودند و چهارمشان سگشان بود و میگویند 5 تن بودند و ششمینشان سگشان بود. تیر به تاریکی میزنند و میگویند 7 تن بودند و 8مینشان سگشان بود. بگو پروردگاری من به عدد آنها داناتر است و شمار آنها را جز اندک کسان نمیدانند و تو درباره آنها جز به ظاهر مجادله نکن و از کس نپرس. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا هرگز مگوی فردا چنین میکنم إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. مگر الله بخواهد و چون فراموش کنی پروردگارت را به یاد آر و بگو شاید پروردگار من مرا از نزدیکترین راه هدایت کند. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. و آنان در غار خود 300 سال آرامیدند یعنی خواب کردند و 9 سال به آن افزودند. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بگو الله داناتر است که چند سال آرامیدند. غیب آسمان ها و زمین از آن اوست. چی بیناست و چی شنواست. جز او دوست ندارند و کس را در فرمان خود شریک نسازد. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك
لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. از کتاب پروردگارت هرچی بر تو وحی شده است تلاوت کن. سخن او را تغییر دهنده نیست و تو غیر او پناهگاه نمیابی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. و همراه با کسانی که هر صبح و شام پروردگارشان را می خوانند و خوشنودی او را می جویند، خود را به صبر وادار و نباید چشمان تو برای یافتن زیب و زینت‌های این زندگی دنیوی از اینان یکسو گردد و از آن که دلش را از ذکر خود به خبر ساخته‌ایم و از پی هوای نفس خود می رود و در کارهایش اسراف می ورزد پیروی نکن. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بگو این سخنی حق از جانب پروردگار شماست. هر کی بخواهد ایمان بیاورد و هر کی بخواهد کافر شود. ما برای کافران آتش که لهیبی یعنی شعله آن همه را در بر می گیرد آماده کرده ایم و چون به استغاثه یعنی دادخواهی آب خواهند از آب چون میسی گداخته که از حرارتش چهره ها کباب می شود بخورانندشان. چی آب بده و چی آرامگاه بد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کرده اند بدانند که ما مکافات نیکوکاران را برباد نمی کنیم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. برایشان بهشت های جاوید است، از زیر پاهاشان نهرها جاری است. بهشتیان را به دستبندهای زر می آرایند و جامه های سبز از شاهی نازک و دیبای درشت می پوشند و در آنجا بر تخت ها تکیه می زنند. چی مکافات نیکوی و چی آرامگاهی نیکوی. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. برایشان داستان دو مرد را بیان کن که به یک دو تاکستان داده بودیم و بر گردی آنها درختان خرما و در میانشان کشتزار کرده بودیم.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. آن دو تاکیستان میوه خود را میدادند به هیچ کم و کاست و نهر بین آن دو جاری گردانیدیم. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. حاصل از آن او بود. به دوستش که با او گفتگو میکرد گفت من به مال از تو بیشتر و به نفر پیروزترم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. و آن مرد ستم بر خویشتن کرده به باغ خود درآمد و گفت نپندارم که این بار هرگز از میان برود. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. و آن مرد ستم بر خودش کرده به باغ خود هم مرا نزد الله برند جایگاه بهتر از این باغ خواهم یافت. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. دوستش که با او گفتگو میکرد گفت آیا بر آن کس که تو را از خاک و سپس از نطفه بیافرید و مرد راست قامت کرد کافر شده ای؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولی او الله یکتا پروردگار من است و من هیچ کس را شریکی پروردگارم نمی سازم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. چرا آنگاه که به باغ خود در آمدی نگفتی هرچی الله خواهد و هیچ قوه غیر قوه الله نیست؟ اگر میبینی که دارایی و فرزندی من کمتر از تو است. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. شاید پروردگار من مرا چیز بهتر از باغ تو دهد. شاید بر آن باغ آفت بفرستد و آن را به زمین صاف و لغزنده بدل سازد. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. یا آب آن بر زمین فرو رود و هرگز به یافتن آن قدرت نیابی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. به ثمره اش آفت رسید و بامدادان دستی پشیمانی بر دست می سایید که چی خرچه کرده بود و اکنون همه بناهایش فرو ریخته است و می گوید ای کاش کسی را شریک پروردگارم نساخته بودم. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. غیر الله گروهی که به یاریش برخیزند نبود
و خود او قدرت نداشت. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا و خیر عقبا. آنجا یاری کردن خدای حق را سزاوار، مکافات او بهتر و سرانجامش نیکوتر است. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. برایشان زندگی دنیا را مثال آر که چون باران است که از آسمان ببارد و با آن گیاهان گوناگون به فراوانی بیروید، ناگاه خشک شود و باد به هر سو پراکنده‌اش سازد و الله بر هر کار تواناست. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا و خیر املا. دارایی و فرزند زیب و زینت‌های این زندگانی دنیاست و کردارهای نیک که جاویدان بر جای میمانند نزد پروردگارت بهتر و امید بستن به آنها نیکوتر است. و یوم نسیر الجبال و ترى الارض بارزة و حشرناهم فلم نغادر منهم احدا. روزی که کوه‌ها را به راه می اندازم و زمین را بینی که هرچی اندرون دارد بیرون افکنده است و همه را برای حساب گرد می آوریم و یک تن از آنها را هم رها نمی کنیم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. همه در یک صف به پروردگارت عرضه می شوند. اکنون نزد ما آمدید همچنان که نخستین بار شما را بیافریدیم. آیا می پنداشتید که هرگز برایتان وعدهگاه قرار نخواهیم داد؟ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. دفتر اعمال گشاده شود، گناهکاران را بینی که از آن چی در آن آمده است بیمناکند و میگویند وای بر ما، این چی دفتر است که هیچ گناه خرد و بزرگ را حساب نشده نگذاشته است. آنگاه عملهای خود را در مقابل خود میابند و پروردگار تو به کسی ستم نمی کند. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. و آنگاه که به فرشتگان گفتم که آدم را سجده کند، همه غیر ابلیس که از جن بود و از فرمان پروردگارش سر بتافت سجده کردند. آیا شیطان به فرزندانش را به جای من به دوستی میگیرد حال آن که دشمن شمایند؟ ظالمان بد چیزی را به جای الله انتخاب کردند.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. آنگاه که آسمان ها و زمین و خودشان را می آفریدم از آنها یاری نخواستم، زیرا من گمراه کنندگان را به یاری نمی گیرم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. و روزی که می گویند آنهایی را که می پنداشتید شریکان منند جیغ زنید، جیغ زدند و شریکان جواب ندهند. آنگاه هلاکتگاه را میانشان قرار دهم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. چون گناهکاران آتش را ببینند بدانند که در آن خواهند افتاد و راه رهایی از آن نیست. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. در این قرآن برای مردم هر گونه داستان بیان کرده ایم، ولی آدمی بیش از همه به جدل یعنی خصومت برمیخیزد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. مردمان را چون از الله هدایت آمد هیچ چیز از ایمان آوردن و بخشایش خواستن باز نداشت غیر آن که می بایست به سنت پیشینیان گرفتار عذاب شوند، یا اینکه عذاب روی و آشکارا بر آنان فرا رسد. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. و ما پیامبران را نفرستادیم جز آن که به مردم مژده دهند یابیم، و کافران میخواهند با جدال باطل حق را از میان ببرند و آیات و خوشدارهای ما را به مسخره میگیرند. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا. کیست ستمگارتر از آن که آیات پروردگارش را برایش بخوانند و او روی گرداند و کارهایی که از پیش کرده فراموش کند؟ بر دل آنها پرده افکندیم تا آیات را در نیابند و گوشهایشان را کر ساختیم که اگر بر راه هدایتشان دعوت کنی هرگز راه نیابند. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. پروردگارت بخشاینده و مهربان است. اگر میخواست به سبب کردارشان در این جهان بازخواستشان کند
با شتاب به عذابشان می سپرد، اما عذاب را زمان معین است که چون فرا رسد پناهگاه نیابند. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و آن دهه ها را چون کافر شدند به هلاکت رسانیدیم و برای هلاکتشان وعده نهادیم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. و موسی به شاگرد خود گفت من همچنان خواهم رفت تا آنجا که دو دریا به هم رسیدند، یا می رسم یا عمرم به سر می آید. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. چون آن دو به آنجا که دو دریا به هم رسیدند ماهیشان را فراموش کردند و ماهی راه دریا گرفت و در آب شد. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. چون از آنجا گذشتند به شاگرد خود گفت خوراک چاشتمان را بیاور که در این سفرمان رنج فراوان دیده ایم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. گفت آیا به یاد داری آنگاه را که در کنار سنگ مکان گرفته بودیم من ماهی را فراموش کردم و این شیطان بود که سبب شد فراموش کنم و ماهی به طریق تعجب آور به دریا رفت. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. گفت آنجا همان جایی است که در طلبش بودیم و پی قدم های خود جستجو کنان بازگشتند. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. در آنجا بنده از بندگان ما را که رحمت خود به او ارزانی داشته بودیم و خود به او دانش آموخته بودیم بیافتند. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسی گفتش آیا با تو بیایم تا از آن هدایتی که به تو آموختند به من بیاموزی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت تو را صبر همراهی با من نیست. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. و چگونه در برابر چیزی که به آن آگاهی نیافته صبر خواهی کرد؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. گفت اگر الله بخواهد مرا صابر خواهی یافت آنچنان که در هیچ کار تو را نافرمانی نکنم. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. گفت اگر از پی من می آیی نباید که از من چیزی بپرسی تا من خود تو را از آن آگاه کنم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا.. امرا. پس به راه افتادند. آنگاه موسی به شاگرد خود گفت موسی گفتش آیا با تو بیایم تا از آن هدایتی که به تو آموختند به من بیاموزی؟
تا به کشتی سوار شدند. کشتی را سوراخ کرد. گفت کشتی را سوراخ میکنی تا مردمش را غرق سازی. کاری که میکنی کار سخت بزرگ و زشت است. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبری همراهی با من نیست. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. گفت اگر فراموش کردم مرا بازخواست مکن و به این اندازه بر من سخت مگیر. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. و رفتند تا به پسری رسیدند او را کشت. موسی گفت آیا جان پاک را به آن که قتل کرده باشد میکشی؟ صادر کننده کاری زشت گردیدی. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. گفت اگر از این پس از تو چیزی بپرسم با من همراهی مکن که از جانب من معذور باشی. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. پس برفتند تا به ده رسیدند. از مردم آن ده طعام خواستند. از میزبانیشان سر برتافتند. آنجا دیوار دیدند که نزدیک بود فرو ریزد. دیوار را راست کرد. موسی گفت کاش در برابر این کار مزد میخواستی. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. گفت اکنون زمانی جدایی میانی من و توست و تو را از سر آن کارها که تحملشان را نداشتی آگاه میکنم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. اما آن کشتی از آنی بینوایانی بود که در دریا کار میکردند. خواستم معیوبش کنم یعنی نقصان کنم، زیرا در آن سو پادشاه بود که کشتی ها را به زوری می گرفت. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. اما آن پسر پدر و مادرش مؤمن بودند. ترسیدیم که آن دو را به عصیان و کفر اندازد. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. خواستیم تا در عوض او پروردگارشان چیز نصیبشان سازد، به پاکی بهتر از او و به مهربانی نزدیکتر از او.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأویل ما لم تستع عليه صبرا. اما دیوار از آن دو پسر یتیم از مردم این شهر بود. در زیرش گنجی بود. از آن پسران پدرشان مرد صالح بود. پروردگاری تو میخواست آن دو به حد بلوغ رسند و گنج خود را بیرون آرند و من این کار را به میل خود نکردم. رحمت پروردگارت بود. این است سر آن سخن که گفتم تو را صبر آن نیست. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. و از تو درباره ذوالقرنین میپرسند. بگو برای شما درباره او خبر خواهم داد. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. ما او را در زمین قدرت دادیم و راه رسیدن به هر چیزی را به او نشان دادیم. فأتبع سببا. او نیز به آن راه رهسپار شد. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. تا به غروبگاه خورشید رسید. دید که در چشمه گیل آلود و سیاه غروب می کند و در آنجا مردم یافت. گفتم ای ذوالقرنین می خواهی عقوبتشان کن و می خواهی با آنها به نیکی رفتار کن. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. گفت اما هر کس که ستم کند ما عقوبتش خواهیم کرد. آنگاه او را نزد پروردگارش میبرند تا او نیز به سختی عذابش کند. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. و اما هر کس که ایمان آورد و کارهای شایسته کند اجر نیکو دارد و درباره او فرمانهای آسان خواهیم راند. ثم أتبع سببا. باز همراه را پیش گرفت. حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. تا به مکانی برآمدن آفتاب رسید. دید بر قوم طلوع میکند که غیر از پرتو آن برایشان هیچ پوشش قرار نداده ایم. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. چنین بود و ما بر احوال او خبر داریم. ثم أتبع سببا. باز هم راه را پیش گرفت. حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. تا به میان دو کوه رسید. در پس آن دو کوه مردمی را دید که گویا هیچ سخنی را نمیفهمند.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. گفتند ای ذوالقرنین، یأجوج و مأجوج در زمین فساد میکنند. میخواهی خراج برای تو مقرر کنیم تا تو میان ما و آنها دیوار برآوری؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. گفت آنچه پروردگار من مرا بدان توانایی داده است بهتر است. مرا به نیروی خویش مدد کنید تا میان شما و آنها دیوار برآورم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. برای من تکه های آهن بیاورید. چون میان آن دو که جمع کرده شد گفت بیدمید تا آن آهن را بگداخت و گفت میسی گداخته بیاورید تا بر آن ریزم. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. نتوانستند از آن بالا روند و نه در آن سراغ کنند. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. گفت این رحمت بود از جانب پروردگار من و چون وعده پروردگار من در رسد آن را زیر و زبر کند و وعده پروردگار من راست است. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. و در آن روز واگذاریم تا مردم چون موج روان گردند و چون در صور دمیده شود همه را یک جا گرد آوریم. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. و در آن روز جهنم را به کافران چنان که باید نشان خواهم داد. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. آن کسان که دیدگانشان از یاد من در پرده بوده و توانی شنیدن نداشتند. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. آیا کافران پندارند که به جای من بندگان مرا به خدایی گیرند؟ ما جهنم را آماده ساخته ایم تا منزلگاه کافران باشد. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. بگو آیا شما را آگاه کنیم که کرداری چی کسانی بیش از همه زیان کننده تر بود؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. آنهایی که کوشیدنشان در زندگی دنیا تباه شد و میپنداشتند کار نیکو میکنند. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. آنان با آیات پروردگارشان و با ملاقات با ایمان نیاوردند
پس عملهایشان ناچیز شد و ما در روز قیامت برایشان وزن قائل نیستیم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. همچنین جزای آنان به سبب کفرشان و نیز به آن سبب که آیات و پیامبران مرا مسخره می کردند جهنم است. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند مهمان سرایشان باغ‌های فردوس است. خالدین فیها لا یبغون عنها حولا. در آنجا جاویدانند و هرگز هوس کوچیدن نکنند. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. بگو اگر دریا برای نوشتن کلمات پروردگار من رنگ شود دریا به پایان می رسد و کلمات پروردگار من به پایان نمی رسد هرچند دریای دیگری به مدد آن بیاوریم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بگو من انسان هستم مانند شما به من وحی می شود البته الله شما خدای است یکتا. هر کس دیدار پروردگار خود را امید می بندد باید کردار شایسته داشته باشد و در پرستش پروردگارش هیچ کس را شریک نسازد. پایانی سوره کهف از 110 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سپاس الله را که بر بنده خود این کتاب را نازل کرد و هیچ کجی و انحراف در آن ننهاد. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. کتاب خالی از کجی تا مردم را از خشم شدید خود بترساند و مؤمنان را که کارهای شایسته می کنند خبر خوش دهد که مکافات نیکو دارند. ماکثین فیه ابدا. در حالی که تا ابد در آن جاویدانند. و ینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا. و کسانی را که گفتند الله فرزند اختیار کرد بترساند. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم
إن يقولون إلا كذبا. نه خود با آن دانش دارند و نه پدرانشان داشتند. چی بزرگ است سخنی که از دهانشان بیرون می آید و دروغ می گویند. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. شاید اگر به این سخن ایمان نیاورند خودت را به خاطرشان از انده هلاک سازی. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ما هر چی در روی زمین است زینت آن قرار دادیم تا امتحانشان کنیم که کدامشان به عمل بهترند. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. و نیز ما هستیم که روی زمین را چون بیابان خشک خواهیم کرد. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. آیا پنداشته ای که اصحاب کهف و رقیم از نشانه های عجیب و غریب ما بودند؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. آنگاه که آن جوان مردان به غارها پناه بردند و گفتند ای پروردگار ما را از سوی خود رحمت عطا کن و کار ما را به راه راست انداز. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. سال چند در آن غار به خوابشان کردیم. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سپس بیدارشان کردیم تا بدانیم کدام یک از آن دو گروه حسابات مدتی آرامیدنشان را داشتند. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ما خبرشان را براستی برای تو حکایت میکنیم. آنها جوان مردانی بودند که به پروردگارشان ایمان آورده بودند و ما نیز بر هدایتشان افزودیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. بر دلهایشان نیرو بخشیدیم آنگاه که برخاستند و گفتند پروردگار ما پروردگار آسمان ها و زمین است، جز او کسی را خدا نخوانیم که هرگاه چنین کنیم سخن سخت کفرآمیز گفته باشیم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اینها که قوم ما هستند بغیر او خدایان اختیار کردند، چرا برای اثبات خدایی آنها دلیل روشن نمی آورند؟ کیست ستمکارتر از کسی که با الله دروغ می بندد؟
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. اگر از قوم خود کناره جستید بجز الله یکتا خدای دیگری را نمی پرستید، به غار پناه برید و الله رحمت خود بر شما ارزانی دارد و نعمتتان را در آن مهیا دارد. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. و خورشید را می بینی که چون برمی آید از غارشان به جانب راست میل می کند و چون غروب کند آنها را واگذارد و به چپ گردد و آنان در صحنه غارند و این از آیات الله است. هر کی را الله هدایت کند هدایت یافته است و هر کی را گمراه سازد هرگز کارساز رهنما برای او نخواهی یافت. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. می پنداشتی که بیدارند حال آن که در خواب بودند و ما آنان را به دست راست و دست چپ می گردانیدیم و سگشان بر درگاه غار دو دست خود دراز کرده بود. اگر به سرشان می رفتی گریزان باز می گشتی و از آنها سخت می ترسیدی. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. همچنین بیدارشان کردیم تا با یکدیگر گفت و شنید کنند. یکی از آنها پرسید چند وقت است که خوابیده اید؟ گفتند یک روز یا پاره از روز را آرامیده ایم. گفتند پروردگارتان بهتر داند که چند وقت خوابیده اید. یکی را از خود با این پولتان به شهر بفرستید تا بنگرید که غذای پاکیزه کدام است و برایتان از آن روزیتان بیاورد و باید که به مهربانی رفتار کند تا کسی به شما آگاهی نیابد. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. زیرا اگر شما را بیابند سنگسار خواهند کرد یا به دین خود درآورند
و اگر چنین شود تا ابد نجات نخواهد یافت. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. با این ترس مردم را به حالشان آگاه کردیم تا بدانند که وعده الله راست است و در قیامت شبهه نیست. آنگاه درباره آنها با یکدیگر به گفتگو پرداختند و گفتند بر روی آنها بنای بسازد، پروردگارشان به کارشان آگاه تر است. و آنان که بر حالشان آگاه تر شده بودند گفتند نه، اینجا را مسجد میکنیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. خواهند گفت سه تن بودند و چهارمشان سگشان بود و میگویند 5 تن بودند و ششمینشان سگشان بود. تیر به تاریکی میزنند و میگویند 7 تن بودند و 8مینشان سگشان بود. بگو پروردگاری من به عدد آنها داناتر است و شمار آنها را جز اندک کسان نمیدانند و تو درباره آنها جز به ظاهر مجادله نکن و از کس نپرس. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا هرگز مگوی فردا چنین میکنم إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. مگر الله بخواهد و چون فراموش کنی پروردگارت را به یاد آر و بگو شاید پروردگاری من مرا از نزدیکترین راه هدایت کند. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. و آنان در غار خود 300 سال آرامیدند یعنی خواب کردند و 9 سال به آن افزودند. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بگو الله داناتر است که چند سال آرامیدند. غیب آسمان ها و زمین از آن اوست. چی بیناست و چی شنواست. جز او دوست ندارند و کس را در فرمان خود شریک نسازد. واتل ما اوحی الیک من کتاب ربک لا مبدل لکلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. از کتاب پروردگارت هرچی بر تو وحی شده است تلاوت کن. سخن او را تغییر دهنده نیست و تو غیر او پناهگاه نمیابی.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. و همراه با کسانی که هر صبح و شام پروردگارشان را می خوانند و خوشنودی او را می جویند، خود را به صبر وادار و نباید چشمان تو برای یافتن زیب و زینت‌های این زندگی دنیوی از اینان یکسو گردد و از آن که دلش را از ذکر خود بیخبر ساخته ایم و از پی هوای نفس خود می رود و در کارهایش اسراف می ورزد پیروی نکن. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بگو این سخنی حق از جانب پروردگار شماست. هر کی بخواهد ایمان بیاورد و هر کی بخواهد کافر شود. ما برای کافران آتشی که لهیبی یعنی شعله آن همه را در بر میگیرد آماده کرده ایم و چون به استغاثه یعنی دادخواهی آب خواهند از آب چون میسی گداخته که از حرارتش چهره‌ها کباب می شود بخورانندشان. چی آب بده و چی آرامگاه بد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کرده اند بدانند که ما مکافات نیکوکاران را برباد نمی کنیم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. برایشان بهشت های جاوید است، از زیر پاهاشان نهرها جاری است. بهشتیان را به دستبندهای زر می آرایند و جامه های سبز از شاهی نازک و دیبای درشت می پوشند و در آنجا بر تخت ها تکیه می زنند. چی مکافات نیکویه و چی آرامگاهی نیکویه. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. برایشان داستان دو مرد را بیان کن که به یکی دو تاکستان داده بودیم و بر گردی آنها درختان خرما و در میانشان کشتزار کرده بودیم. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. آن دو تاکستان میوه خود را میدادند به هیچ کم و کاست و نهر بین آن دو جاری گردانیدیم.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. حاصل از آن او بود. به دوستش که با او گفتگو میکرد گفت من به مال از تو بیشتر و به نفر پیروزترم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. و آن مرد ستم بر خویشتن کرده به باغ خود در آمد و گفت نپندارم که این بار هرگز از میان برود. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. و آن مرد ستم بر خودش کرده به باغ خود هم مرا نزد الله برند جایگاه بهتر از این باغ خواهم یافت. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. دوستش که با او گفتگو میکرد گفت آیا بر آن کس که تو را از خاک و سپس از نطفه بیافرید و مرد راست قامت کرد کافر شده ای؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولی او الله یکتا پروردگار من است و من هیچ کس را شریکی پروردگارم نمی سازم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. چرا آنگاه که به باغ خود در آمدی نگفتی هرچی الله خواهد و هیچ قوه غیر قوه الله نیست؟ اگر میبینی که دارایی و فرزندی من کمتر از تو است. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. شاید پروردگار من مرا چیز بهتر از باغ تو دهد. شاید بر آن باغ آفت بفرستد و آن را به زمین صاف و لغزنده بدل سازد. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. یا آب آن بر زمین فرو رود و هرگز به یافتن آن قدرت نیابی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. به ثمره اش آفت رسید و بامدادان دستی پشیمانی بر دست می سایید که چی خرچه کرده بود و اکنون همه بناهایش فرو ریخته است و می گوید ای کاش کسی را شریک پروردگارم نساخته بودم. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. غیر الله گروهی که به یاریش برخیزند نبود و خود او قدرت نداشت. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. آنجا یاری کردن خدای حق را سزاوار، مکافات او بهتر و سرانجامش نیکوتر است.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. برایشان زندگی دنیا را مثال آر که چون باران است که از آسمان ببارد و با آن گیاهان گوناگون به فراوانی بیروید، ناگاه خشک شود و باد به هر سو پراکنده‌اش سازد و الله بر هر کار تواناست. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. دارایی و فرزند زیب و زینت‌های این زندگانی دنیاست و کردارهای نیک که جاویدان بر جای میمانند نزد پروردگارت بهتر و امید بستن به آنها نیکوتر است. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. روزی که کوه‌ها را به راه می اندازیم و زمین را بینی که هرچی اندرون دارد بیرون افکنده است و همه را برای حساب گرد می آوریم و یک تن از آنها را هم رها نمی کنیم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. همه در یک صف به پروردگارت عرضه می شوند: اکنون نزد ما آمدید همچنان که نخستین بار شما را بیافریدیم. آیا می پنداشتید که هرگز برایتان وعدهگاه قرار نخواهیم داد؟ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. دفتر اعمال گشاده شود، گناهکاران را بینی که از آن چی در آن آمده است بیمناکند و میگویند وای بر ما، این چی دفتر است که هیچ گناه خرد و بزرگ را حساب نشده نگذاشته است. آنگاه عملهای خود را در مقابل خود میابند و پروردگار تو به کسی ستم نمی کند. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. و آنگاه که به فرشتگان گفتم که آدم را سجده کند، همه غیر ابلیس که از جن بود و از فرمان پروردگارش سر بتافت سجده کردند. آیا شیطان به فرزندانش را به جای من به دوستی میگیرد حال آن که دشمن شمایند؟ ظالمان بد چیزی را به جای الله انتخاب کردند. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. آنگاه که آسمان ها و زمین و خودشان را می آفریدم از آنها یاری نخواستم، زیرا من
گمراه کنندگان را به یاری نمیگیرم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. و روزی که میگویند آنهایی را که میپنداشتید شریکان منند جیغ زنید، جیغ زدند و شریکان جواب ندهند. آنگاه هلاکتگاه را میانشان قرار دهم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. چون گناهکاران آتش را ببینند بدانند که در آن خواهند افتاد و راه رهایی از آن نیست. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. در این قرآن برای مردم هر گونه داستان بیان کرده ایم، ولی آدمی بیش از همه به جدل یعنی خصومت برمیخیزد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. مردمان را چون از الله هدایت آمد هیچ چیز از ایمان آوردن و بخشایش خواستن باز نداشت غیر آن که میبایست به سنت پیشینیان گرفتار عذاب شوند یا اینکه عذاب رویا آشکارا بر آنان فرا رسد. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. و ما پیامبران را نفرستادیم جز آن که به مردم مژده دهند یا بیم، و کافران میخواهند با جدال باطل حق را از میان ببرند و آیات و خوشدارهای ما را به مسخره میگیرند. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا. کیست ستمکارتر از آن که آیات پروردگارش را برایش بخوانند و او روی گرداند و کارهایی که از پیش کرده فراموش کند. بر دل آنها پرده افکندیم تا آیات را در نیابند و گوشهایشان را کر ساختیم که اگر بر راه هدایتشان دعوت کنی هرگز راه نیابند. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. پروردگارت بخشاینده و مهربان است. اگر میخواست به سبب کردارشان در این جهان بازخواستشان کند با شتاب به عذابشان می سپرد، اما عذاب را زمان معین است که چون فرا رسد پناهگاه نیابند. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و آن دهه ها را چون کافر شدند به هلاکت رسانیدیم
و برای هلاکتشان وعده نهادیم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا و موسی به شاگرد خود گفت من همچنان خواهم رفت تا آنجا که دو دریا به هم رسیدند، یا میرسم یا عمرم به سر می آید. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا چون آن دو به آنجا که دو دریا به هم رسیدند ماهیشان را فراموش کردند و ماهی راه دریا گرفت و در آب شد. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا چون از آنجا گذشتند به شاگرد خود گفت خوراکی چاشتمان را بیاور که در این سفرمان رنج فراوان دیده ایم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا گفت آیا به یاد داری آنگاه را که در کنار سنگ مکان گرفته بودیم من ماهی را فراموش کردم و این شیطان بود که سبب شد فراموش کنم و ماهی به طریق تعجب آور به دریا رفت. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا گفت آنجا همان جایی است که در طلبش بودیم و پی قدم های خود جستجو کنان بازگشتند. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما در آنجا بنده از بندگان ما را که رحمت خود به او ارزانی داشته بودیم و خود به او دانش آموخته بودیم بیافتند. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا موسی گفتش آیا با تو بیایم تا از آن هدایتی که به تو آموختند به من بیاموزی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا گفت تو را صبر همراهی با من نیست. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا و چگونه در برابر چیزی که به آن آگاهی نیافته صبر خواهی کرد؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا گفت اگر الله بخواهد مرا صابر خواهی یافت آنچنان که در هیچ کار تو را نافرمانی نکنم. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا گفت اگر از پی من می آیی نباید که از من چیزی بپرسی تا من خود تو را از آن آگاه کنم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا پس براه افتادند تا به کشتی سوار شدند. کشتی را سوراخ کرد. گفت کشتی را سوراخ میکنی تا مردمش را غرق سازی. کاری که میکنی کار سخت بزرگ و زشت است. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا گفت
نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امری عسرا. گفت اگر فراموش کردم مرا بازخواست مکن و به این اندازه بر من سخت مگیر. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. و رفتند تا به پسری رسیدند، او را کشت. موسی گفت آیا جان پاک را به آن که قتل کرده باشد میکشی؟ صادر کننده کاری زشت گردیدی. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. گفت اگر از این پس از تو چیزی بپرسم با من همراهی مکن که از جانب من معذور باشی. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. پس برفتند تا به ده رسیدند. از مردم آن ده طعام خواستند. از میزبانیشان سر برتافتند. آنجا دیواری دیدند که نزدیک بود فرو ریزد. دیوار را راست کرد. موسی گفت کاش در برابر این کار مزد میخواستی. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. گفت اکنون زمانی جدایی میانی من و توست و تو را از سر آن کارها که تحملشان را نداشتی آگاه میکنم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. اما آن کشتی از آنی بینوایانی بود که در دریا کار میکردند. خواستم معیوبش کنم، یعنی نقصان کنم، زیرا در آن سو پادشاه بود که کشتی ها را به زوری می گرفت. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. اما آن پسر پدر و مادرش مؤمن بودند، ترسیدیم که آن دو را به عصیان و کفر اندازد. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. خواستیم تا در عوض او پروردگارشان چیز نصیبشان سازد، به پاکی بهتر از او و به مهربانی نزدیکتر از او. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستع عليه صبرا. اما دیوار از آن دو پسر یتیم
از مردم این شهر بود. در زیرش گنجی بود. از آن پسران پدرشان مرد صالح بود. پروردگاری تو میخواست آن دو به حد بلوغ رسند و گنج خود را بیرون آرند و من این کار را به میل خود نکردم. رحمت پروردگارت بود. این است سر آن سخن که گفتم. تو را صبر آن نیست. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. و از تو درباره ذوالقرنین میپرسند. بگو برای شما درباره او خبر خواهم داد. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. ما او را در زمین قدرت دادیم و راه رسیدن به هر چیزی را به او نشان دادیم. فأتبع سببا. او نیز به آن راه رهسپار شد. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. تا به غروبگاه خورشید رسید. دید که در چشمه گیل آلود و سیاه غروب می کند و در آنجا مردم یافت. گفتم ای ذوالقرنین، می خواهی عقوبتشان کن و می خواهی با آنها به نیکی رفتار کن. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. گفت اما هر کس که ستم کند ما عقوبتش خواهیم کرد. آنگاه او را نزد پروردگارش میبرند تا او نیز به سختی عذابش کند. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. و اما هر کس که ایمان آورد و کارهای شایسته کند اجر نیکو دارد و درباره او فرمانهای آسان خواهیم راند. ثم أتبع سببا. باز همراه را پیش گرفت. حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. تا به مکانی برآمدن آفتاب رسید. دید بر قوم طلوع می کند که غیر از پرتو آن برایشان هیچ پوشش قرار نداده ایم. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. چنین بود و ما بر احوال او خبر داریم. ثم أتبع سببا. باز هم راه را پیش گرفت. حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. تا به میان دو کوه رسید. در پس آن دو کوه مردمی را دید که گویا هیچ سخنی را نمیفهمند. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. گفتند ای ذوالقرنین، یأجوج و مأجوج در زمین فساد میکنند. میخواهی خراج برای تو مقرر کنیم تا تو میان ما و آنها دیوار برآوری؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. گفت آنچه پروردگار من
مرا بدان توانایی داده است بهتر است. مرا به نیروی خویش مدد کنید تا میان شما و آنها دیوار برآورم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. برای من تیکه های آهن بیاورید. چون میان آن دو که جمع کرده شد گفت بدمید تا آن آهن را بگداخت و گفت میسی گداخته بیاورید تا بر آن ریزم. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. نتوانستند از آن بالا روند و نه در آن سراخ کنند. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. گفت این رحمت بود از جانب پروردگار من و چون وعده پروردگار من در رسد آن را زیر و زبر کند و وعده پروردگار من راست است. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. و در آن روز واگذارم تا مردم چون موج روان گردند و چون در سور دمیده شود همه را یک جا گرد آوریم. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. و در آن روز جهنم را به کافران چنان که باید نشان خواهم داد. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. آن کسان که دیدگانشان از یاد من در پرده بوده و توانی شنیدن نداشتند. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. آیا کافران پندارند که بجای من بندگان مرا به خدایی گیرند؟ ما جهنم را آماده ساخته ایم تا منزلگاه کافران باشد. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. بگو آیا شما را آگاه کنیم که کرداری چی کسانی بیش از همه زیان کننده تر بود؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. آنهایی که کوشیدنشان در زندگی دنیا تباه شد و میپنداشتند کار نیکو میکنند. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. آنان با آیات پروردگارشان و با ملاقات با او ایمان نیاوردند پس عملهایشان ناچیز شد و ما در روز قیامت برایشان وزن قائل نیستیم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. همچنین جزای آنان به سبب کفرشان و نیز به آن سبب که آیات و پیامبران مرا مسخره میکردند جهنم است. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند
مهمان سرایشان باغ‌های فردوس است. خالدین فیها لا یبغون عنها حولا. در آنجا جاودانند و هرگز هوس کوچیدن نکنند. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. بگو اگر دریا برای نوشتن کلمات پروردگار من رنگ شود، دریا به پایان می رسد و کلمات پروردگار من به پایان نمی رسد، هرچند دریای دیگر به مدد آن بیاوریم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بگو من انسان هستم مانند شما، به من وحی می شود. البته الله شما خدای است یکتا. هر کس دیدار پروردگار خود را امید می بندد باید کردار شایسته داشته باشد و در پرستش پروردگارش هیچ کس را شریک نسازد. پایان سوره کهف از 110 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سپاس الله را که بر بنده خود این کتاب را نازل کرد و هیچ کجی و انحراف در آن ننهاد. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. کتاب خالی از کجی تا مردم را از خشم شدید خود بترساند و مؤمنان را که کارهای شایسته می کنند خبر خوش دهد که مکافات نیکو دارند. ماکثین فیه ابدا. در حالی که تا ابد در آن جاودانند. و ینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا. و کسانی را که گفتند الله فرزند اختیار کرد بترساند. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نه خود با آن دانش دارند و نه پدرانشان داشتند. چی بزرگ است سخنی که از دهانشان بیرون می آید و دروغ می گویند. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. شاید اگر به این سخن ایمان نیاورند خودت را به خاطرشان از اندوه هلاک سازی.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ما هر چی در روی زمین است زینت آن قرار دادیم تا امتحانشان کنیم که کدامشان به عمل بهترند. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. و نیز ما هستیم که روی زمین را چون بیابان خشک خواهیم کرد. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. آیا پنداشته ای که اصحاب کهف و رقیم از نشانه های عجیب و غریب ما بودند؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. آنگاه که آن جوان مردان به غارها پناه بردند و گفتند ای پروردگار ما را از سوی خود رحمت عطا کن و کار ما را به راه راست انداز. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. سال چند در آن غار به خوابشان کردیم. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سپس بیدارشان کردیم تا بدانیم کدام یک از آن دو گروه حسابات مدتی آرامیدنشان را داشتند. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ما خبرشان را براستی برای تو حکایت میکنیم. آنها جوان مردانی بودند که به پروردگارشان ایمان آورده بودند و ما نیز بر هدایتشان افزودیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. بر دلهایشان نیرو بخشیدیم آنگاه که برخاستند و گفتند پروردگار ما پروردگار آسمان ها و زمین است، جز او کسی را خدا نخوانیم که هرگاه چنین کنیم سخن سخت کفرآمیز گفته باشیم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اینها که قوم ما هستند بغیر او خدایان اختیار کردند، چرا برای اثبات خدایی آنها دلیل روشن نمی آورند؟ کیست ستمکارتر از کسی که با الله دروغ می بندد؟ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. اگر از قوم خود کناره جستید بجز الله یکتا خدای دیگری را نمی پرستید، به غار پناه برید و الله رحمت خود بر شما ارزانی دارد و نعمتتان را در آن مهیا دارد.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. و خورشید را می‌بینی که چون برمی آید از غارشان به جانب راست میل میکند و چون غروب کند آنها را واگذارد و به چپ گردد و آنان در صحنه غارند و این از آیات الله است. هر کی را الله هدایت کند هدایت یافته است و هر کی را گمراه سازد هرگز کارساز رهنما برای او نخواهی یافت. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. میپنداشتی که بیدارند حال آن که در خواب بودند و ما آنان را به دست راست و دست چپ میگردانیدیم و سگشان بر درگاه غار دو دست خود دراز کرده بود. اگر به سرشان میرفتی گریزان باز میگشتی و از آنها سخت میترسیدی. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. همچنین بیدارشان کردیم تا با یکدیگر گفت و شنید کنند. یکی از آنها پرسید چند وقت است که خوابیده اید؟ گفتند یک روز یا پاره از روز را آرامیده ایم. گفتند پروردگارتان بهتر داند که چند وقت خوابیده اید. یکی را از خود با این پولتان به شهر بفرستید تا بنگرید که غذای پاکیزه کدام است و برایتان از آن روزیتان بیاورد و باید که به مهربانی رفتار کند تا کسی به شما آگاهی نیابد. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذن أبدا. زیرا اگر شما را بیابند سنگسار خواهند کرد یا به دین خود درآورند و اگر چنین شود تا ابد نجات نخواهید یافت. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. با این ترس مردم را به حالشان آگاه کردیم تا بدانند که وعده الله راست است
و در قیامت شبهه نیست. آنگاه درباره آنها با یکدیگر به گفتگو پرداختند و گفتند بر روی آنها بینای بسازد، پروردگارشان به کارشان آگاه تر است. و آنان که بر حالشان آگاه تر شده بودند گفتند نه، اینجا را مسجد میکنیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. خواهند گفت سیطان بودند و چهارمشان سگشان بود و میگویند 5 تن بودند و ششمینشان سگشان بود. تیر به تاریکی میزنند و میگویند 7 تن بودند و 8مینشان سگشان بود. بگو پروردگاری من به عدد آنها داناتر است و شمار آنها را جز اندک کسان نمیدانند و تو درباره آنها جز به ظاهر مجادله نکن و از کس نپرس. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا هرگز مگوی فردا چنین میکنم إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. مگر الله بخواهد و چون فراموش کنی پروردگارت را به یاد آر و بگو شاید پروردگاری من مرا از نزدیکترین راه هدایت کند. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. و آنان در غار خود 300 سال آرامیدند یعنی خواب کردند و 9 سال به آن افزودند. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بگو الله داناتر است که چند سال آرامیدند. غیب آسمان ها و زمین از آن اوست. چی بیناست و چی شنواست. جز او دوست ندارند و کس را در فرمان خود شریک نسازد. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. از کتاب پروردگارت هرچی بر تو وحی شده است تلاوت کن. سخن او را تغییر دهنده نیست و تو غیر او پناهگاه نمیابی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. و همراه با کسانی که هر صبح و شام پروردگارشان را میخوانند و خوشنودی او را میجویند خود را به صبر وادار و نباید چشمان تو برای یافتن زیب و زینت های این زندگی دنیوی
از اینان یک سو گردد و از آن که دلش را از ذکر خود بخبر ساخته‌ایم و از پی هوای نفس خود می رود و در کارهایش اسراف می ورزد پیروی نکن. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بگو این سخنی حق از جانب پروردگار شماست. هر کی بخواهد ایمان بیاورد و هر کی بخواهد کافر شود. ما برای کافران آتش که لهیبی یعنی شعله آن همه را در بر می گیرد آماده کرده ایم و چون به استغاثه یعنی دادخواهی آب خواهند از آب چون میسی گداخته که از حرارتش چهره ها کباب می شود بخورانندشان. چی آب بده و چی آرامگاه بد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کرده اند بدانند که ما مکافات نیکوکاران را برباد نمی کنیم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. برایشان بهشت های جاوید است، از زیر پاهاشان نهرها جاری است. بهشتیان را به دستبندهای زر می آرایند و جامه های سبز از شاهی نازک و دیبای درشت می پوشند و در آنجا بر تخت ها تکیه می زنند. چی مکافات نیکویه و چی آرامگاهی نیکویه. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. برایشان داستان دو مرد را بیان کن که به یک دو تاکستان داده بودیم و بر گردی آنها درختان خرما و در میانشان کشتزار کرده بودیم. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. آن دو تاکستان میوه خود را میدادند به هیچ کم و کاست و نهر بین آن دو جاری گردانیدیم. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. حاصل از آن او بود. به دوستش که با او گفتگو میکرد گفت من به مال از تو بیشتر و به نفر پیروزترم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. و آن مرد ستم بر خویشتن کرده به باغ خود در آمد و گفت نپندارم که این بار هرگز از میان برود.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. و آن مرد ستم بر خودش کرده به باغ خود هم مرا نزد الله برند جایگاه بهتر از این باغ خواهم یافت. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. دوستش که با او گفتگو می کرد گفت آیا بر آن کس که تو را از خاک و سپس از نطفه بیافرید و مرد راست قامت کرد کافر شده ای؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولی او الله یکتا پروردگار من است و من هیچ کس را شریکی پروردگارم نمی سازم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. چرا آنگاه که به باغ خود در آمدی نگفتی هرچی الله خواهد و هیچ قوه غیر قوه الله نیست؟ اگر میبینی که دارایی و فرزندی من کمتر از تو است. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. شاید پروردگار من مرا چیز بهتر از باغ تو دهد. شاید بر آن باغ آفت بفرستد و آن را به زمین صاف و لغزنده بدل سازد. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. یا آب آن بر زمین فرو رود و هرگز به یافتن آن قدرت نیابی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. به ثمره اش آفت رسید و بامدادان دستی پشیمانی بر دست می سایید که چی خرچه کرده بود و اکنون همه بناهایش فرو ریخته است و می گوید ای کاش کسی را شریک پروردگارم نساخته بودم. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. غیر الله گروهی که به یاریش برخیزند نبود و خود او قدرت نداشت. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. آنجا یاری کردن خدای حق را سزاوار، مکافات او بهتر و سرانجامش نیکوتر است. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. برایشان زندگی دنیا را مثال آر که چون باران است که از آسمان ببارد و با آن گیاهان گوناگون به فراوانی بروید، ناگاه خشک شود و باد به هر سو پراکنده‌اش سازد و الله بر هر کار تواناست.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. دارایی و فرزند زیب و زینت‌های این زندگانی دنیاست و کردارهای نیک که جاویدان بر جای میمانند نزد پروردگارت. بهتر و امید بستن به آنها نیکوتر است. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. روزی که کوه‌ها را به راه می اندازم و زمین را بینی که هرچی اندرون دارد بیرون افکنده است و همه را برای حساب گرد می آوریم و یک تن از آنها را هم رها نمی کنیم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. همه در یک صف به پروردگارت عرضه می شوند. اکنون نزد ما آمدید همچنان که نخستین بار شما را بیافریدیم. آیا می پنداشتید که هرگز برایتان وعدهگاه قرار نخواهم داد؟ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. دفتر اعمال گشاده شود. گناهکاران را بینی که از آن چی در آن آمده است بیمناکند و میگویند وای بر ما، این چی دفتر است که هیچ گناه خرد و بزرگ را حساب نشده نگذاشته است. آنگاه عملهای خود را در مقابل خود میابند و پروردگار تو به کسی ستم نمی کند. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. و آنگاه که به فرشتگان گفتم که آدم را سجده کند، همه غیر ابلیس که از جن بود و از فرمان پروردگارش سر بتافت سجده کردند. آیا شیطان به فرزندانش را به جای من به دوستی میگیرد حال آن که دشمن شمایند؟ ظالمان بد چیزی را به جای الله انتخاب کردند. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. آنگاه که آسمان ها و زمین و خودشان را می آفریدم از آنها یاری نخواستم، زیرا من گمراه کنندگان را به یاری نمی گیرم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. و روزی که می گویند آنهایی را که می پنداشتید شریکان منند جیغ زنید، جیغ زدند و شریکان جواب ندهند. آنگاه هلاکتگاه را میانشان قرار دهم.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. چون گناهکاران آتش را ببینند بدانند که در آن خواهند افتاد و راه رهایی از آن نیست. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. در این قرآن برای مردم هر گونه داستان بیان کرده ایم، ولی آدمی بیش از همه به جدل یعنی خصومت برمیخیزد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. مردمان را چون از الله هدایت آمد هیچ چیز از ایمان آوردن و بخشایش خواستن باز نداشت غیر آن که می بایست به سنت پیشینیان گرفتار عذاب شوند یا اینکه عذاب روی و آشکارا بر آنان فرا رسد. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. و ما پیامبران را نفرستادیم جز آن که به مردم مژده دهند یا بیم و کافران میخواهند با جدال باطل حق را از میان ببرند و آیات و خوشدارهای ما را به مسخره میگیرند. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا. کیست ستمگارتر از آن که آیات پروردگارش را برایش بخوانند و او روی گرداند و کارهایی که از پیش کرده فراموش کند. بر دل آنها پرده افکندیم تا آیات را در نیابند و گوشهایشان را کر ساختیم که اگر بر راه هدایتشان دعوت کنی هرگز راه نیابند. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. پروردگارت بخشاینده و مهربان است. اگر میخواست به سبب کردارشان در این جهان بازخواستشان کند با شتاب به عذابشان می سپرد، اما عذاب را زمان معین است که چون فرا رسد پناهگاه نیابند. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و آن ده ها را چون کافر شدند به هلاکت رسانیدیم و برای هلاکتشان وعده نهادیم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. و موسی به شاگرد خود گفت من همچنان خواهم رفت تا آنجا که دو دریا به هم رسیدند، یا میرسم یا عمرم به سر می آید. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
چون آن دو به آنجا که دو دریا به هم رسیدند ماهیشان را فراموش کردند و ماهی راه دریا گرفت و در آب شد. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. چون از آنجا گذشتند به شاگرد خود گفت خوراکی چاشتمان را بیاور که در این سفرمان رنج فراوان دیده ایم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. گفت آیا به یاد داری آنگاه را که در کنار سنگ مکان گرفته بودیم من ماهی را فراموش کردم و این شیطان بود که سبب شد فراموش کنم و ماهی به طریق تعجب آور به دریا رفت. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. گفت آنجا همان جایی است که در طلبش بودیم و پی قدم های خود جستجو کنان بازگشتند. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. در آنجا بنده از بندگان ما را که رحمت خود به او ارزانی داشته بودیم و خود به او دانش آموخته بودیم بیافتند. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسی گفتش آیا با تو بیایم تا از آن هدایتی که به تو آموختند به من بیاموزی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت تو را صبر همراهی با من نیست. و کیف تصبر على ما لم تحط به خبرا. و چگونه در برابر چیزی که به آن آگاهی نیافته صبر خواهی کرد؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. گفت اگر الله بخواهد مرا صابر خواهی یافت آنچنان که در هیچ کار تو را نافرمانی نکنم. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. گفت اگر از پی من می آیی نباید که از من چیزی بپرسی تا من خود تو را از آن آگاه کنم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. پس براه افتادند تا به کشتی سوار شدند. کشتی را سوراخ کرد. گفت کشتی را سوراخ میکنی تا مردمش را غرق سازی. کاری که میکنی کار سخت بزرگ و زشت است. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبری همراهی با من نیست؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. گفت اگر فراموش کردم مرا بازخواست مکن و به این اندازه بر من سخت مگیر. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. و رفتند
تا به پسری رسیدند او را کشت. موسی گفت آیا جان پاک را به آن که قتل کرده باشد میکشی؟ صادر کننده کاری زشت گردیدی. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. گفت اگر از این پس از تو چیزی بپرسم با من همراهی مکن که از جانب من معذور باشی. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. پس برفتند تا به ده رسیدند. از مردم آن ده طعام خواستند. از میزبانیشان سر برتافتند. آنجا دیواری دیدند که نزدیک بود فرو ریزد. دیوار را راست کرد. موسی گفت کاش در برابر این کار مزد میخواستی. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. گفت اکنون زمانی جدایی میانی من و توست و تو را از سر آن کارها که تحملشان را نداشتی آگاه میکنم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. اما آن کشتی از آنی بینوایانی بود که در دریا کار میکردند. خواستم معیوبش کنم یعنی نقصان کنم، زیرا در آن سو پادشاه بود که کشتی ها را به زوری می گرفت. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. اما آن پسر پدر و مادرش مؤمن بودند. ترسیدم که آن دو را به عصیان و کفر اندازد. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. خواستم تا در عوض او پروردگارشان چیز نصیبشان سازد به پاکی بهتر از او و به مهربانی نزدیکتر از او. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستع عليه صبرا. اما دیوار از آن دو پسر یتیم از مردم این شهر بود. در زیرش گنجه بود. از آن پسران پدرشان مرد صالح بود. پروردگاری تو میخواست آن دو به حد بلوغ رسند و گنج خود را بیرون آرند و من این کار را به میل خود نکردم. رحمت پروردگارت بود. این است سر آن سخن که گفتم تو را صبر آن نیست. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
و از تو درباره ذوالقرنین میپرسند. بگو برای شما درباره او خبری خواهم داد. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. ما او را در زمین قدرت دادیم و راه رسیدن به هر چیزی را به او نشان دادیم. فأتبع سببا. او نیز به آن راه رهسپار شد. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. تا به غروبگاه خورشید رسید، دید که در چشمه گیل آلود و سیاه غروب می کند و در آنجا مردمی یافت. گفتم ای ذوالقرنین، می خواهی عقوبتشان کن و می خواهی با آنها به نیکی رفتار کن. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. گفت اما هر کس که ستم کند ما عقوبتش خواهیم کرد. آنگاه او را نزد پروردگارش میبرند تا او نیز به سختی عذابش کند. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. و اما هر کس که ایمان آورد و کارهای شایسته کند اجر نیکو دارد و درباره او فرمانهای آسان خواهیم راند. ثم أتبع سببا. باز همراه را پیش گرفت حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. تا به مکانی برآمدن آفتاب رسید، دید بر قوم طلوع می کند که غیر از پرتو آن برایشان هیچ پوشش قرار نداده ایم. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. چنین بود و ما بر احوال او خبر داریم. ثم أتبع سببا. باز هم راه را پیش گرفت حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. تا به میان دو کوه رسید، در پس آن دو کوه مردمی را دید که گویا هیچ سخنی را نمیفهمند. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. گفتند ای ذوالقرنین، یأجوج و مأجوج در زمین فساد میکنند. میخواهی خراج برای تو مقرر کنیم تا تو میان ما و آنها دیوار برآوری؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. گفت آنچه پروردگار من مرا بدان توانایی داده است بهتر است. مرا به نیروی خویش مدد کنید تا میان شما و آنها دیوار برآورم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. برای من تیکه های آهن بیاورید. چون میان آن دو کوه جمع کرده شد گفت بدمید
تا آن آهن را بگداخت و گفت میسی گداخته بیاورید تا بر آن ریزم. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. نتوانستند از آن بالا روند و نه در آن سراخ کنند. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. گفت این رحمت بود از جانب پروردگار من و چون وعده پروردگار من در رسد آن را زیر و زبر کند و وعده پروردگار من راست است. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. و در آن روز واگذاریم تا مردم چون موج روان گردند و چون در سور دمیده شود همه را یک جا گرد آوریم. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. و در آن روز جهنم را به کافران چنان که باید نشان خواهم داد. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. آن کسان که دیدگانشان از یاد من در پرده بوده و توانی شنیدن نداشتند. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. آیا کافران پندارند که به جای من بندگان مرا به خدایی گیرند؟ ما جهنم را آماده ساخته ایم تا منزلگاه کافران باشد. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. بگو آیا شما را آگاه کنیم که کرداری چی کسانه بیش از همه زیان کننده تر بود؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. آنهایی که کوشیدنشان در زندگی دنیا تباه شد و میپنداشتند کار نیکو میکنند. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. آنان با آیات پروردگارشان و با ملاقات با او ایمان نیاوردند پس عملهایشان ناچیز شد و ما در روز قیامت برایشان وزن قائل نیستیم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. همچنین جزای آنان به سبب کفرشان و نیز به آن سبب که آیات و پیامبران مرا مسخره میکردند جهنم است. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند مهمان سرایشان باغ‌های فردوس است. خالدین فیها لا یبغون عنها حولا. در آنجا جاودانند و هرگز هوس کوچیدن نکنند. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. بگو اگر دریا برای نوشتن کلمات پروردگار من رنگ شود
دریا به پایان می رسد و کلمات پروردگار من به پایان نمی رسد، هرچند دریای دیگری به مدد آن بیاوریم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بگو من انسان هستم مانند شما، به من وحی می شود. البته الله شما خدای است یکتا. هر کس دیدار پروردگار خود را امید می بندد باید کردار شایسته داشته باشد و در پرستش پروردگارش هیچ کس را شریک نسازد. پایانی سوره کهف از 110 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سپاس الله را که بر بنده خود این کتاب را نازل کرد و هیچ کجی و انحراف در آن ننهاد. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. کتاب خالی از کجی تا مردم را از خشم شدید خود بترساند و مؤمنان را که کارهای شایسته می کنند خبر خوش دهد که مکافات نیکو دارند. ماکثین فیه ابدا. در حالی که تا ابد در آن جاودانند. و ینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا. و کسانی را که گفتند الله فرزند اختیار کرد بترساند. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نه خود با آن دانش دارند و نه پدرانشان داشتند. چی بزرگ است سخنی که از دهانشان بیرون می آید و دروغ می گویند. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. شاید اگر به این سخن ایمان نیاورند خودت را به خاطرشان از انده هلاک سازی. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ما هر چی در روی زمین است زینت آن قرار دادیم تا امتحانشان کنیم که کدامشان به عمل بهترند. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. و نیز ما هستیم که روی زمین را چون بیابان خشک خواهیم کرد. ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم كانوا من آیاتنا عجبا. آیا پنداشته ای که اصحاب کهف و رقیم
از نشانه های عجیب و غریب ما بودند. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. آنگاه که آن جوان مردان به غارها پناه بردند و گفتند ای پروردگار ما را از سوی خود رحمت عطا کن و کار ما را به راه راست انداز. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. سال چند در آن غار به خوابشان کردیم. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سپس بیدارشان کردیم تا بدانیم کدام یک از آن دو گروه حسابات مدتی آرامیدنشان را داشتند. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ما خبرشان را براستی برای تو حکایت میکنیم. آنها جوان مردانی بودند که به پروردگارشان ایمان آورده بودند و ما نیز بر هدایتشان افزودیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. بر دلهایشان نیرو بخشیدیم آنگاه که برخاستند و گفتند پروردگار ما پروردگار آسمان ها و زمین است، جز او کسی را خدا نخوانیم که هرگاه چنین کنیم سخن سخت کفرآمیز گفته باشیم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اینها که قوم ما هستند به غیر او خدایان اختیار کردند، چرا برای اثبات خدایی آنها دلیل روشن نمی آورند؟ کیست ستمکارتر از کسی که به الله دروغ می بندد؟ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. اگر از قوم خود کناره جستید بجز الله یکتا خدای دیگری را نمی پرستید، به غار پناه برید و الله رحمت خود بر شما ارزانی دارد و نعمتتان را در آن مهیا دارد. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. و خورشید را می بینی که چون برمی آید از غارشان به جانب راست میل می کند و چون غروب کند آنها را واگذارد و به چپ گردد و آنان در صحنه غارند و این از آیات الله است
هر کی را الله هدایت کند هدایت یافته است و هر کی را گمراه سازد هرگز کارساز رهنما برای او نخواهی یافت. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. می پنداشتی که بیدارند حال آن که در خواب بودند و ما آنان را به دست راست و دست چپ می گردانیدیم و سگشان بر درگاه غار دو دست خود دراز کرده بود. اگر به سرشان می رفتی گریزان باز می گشتی و از آنها سخت می ترسیدی. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. همچنین بیدارشان کردیم تا با یکدیگر گفت و شنید کنند. یکی از آنها پرسید چند وقت است که خوابیده اید؟ گفتند یک روز یا پاره از روز را آرامیده ایم. گفتند پروردگارتان بهتر داند که چند وقت خوابیده اید. یکی را از خود با این پولتان به شهر بفرستید تا بنگرید که غذای پاکیزه کدام است و برایتان از آن روزیتان بیاورد و باید که به مهربانی رفتار کند تا کسی به شما آگاهی نیابد. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. زیرا اگر شما را بیابند سنگسار خواهند کرد یا به دین خود درآورند و اگر چنین شود تا ابد نجات نخواهید یافت. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. با این ترس مردم را به حالشان آگاه کردیم تا بدانند که وعده الله راست است و در قیامت شبهه نیست. آنگاه درباره آنها با یکدیگر به گفتگو پرداختند و گفتند بر روی آنها بنای بسازد. پروردگارشان به کارشان آگاه تر است و آنان که بر حالشان آگاه تر شده بودند گفتند نه اینجا را مسجد میکنیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم
قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. خواهند گفت سه تن بودند و چهارمشان سگشان بود و میگویند 5 تن بودند و ششمینشان سگشان بود. تیر به تاریکی میزنند و میگویند 7 تن بودند و 8مینشان سگشان بود. بگو پروردگاری من به عدد آنها داناتر است و شمار آنها را جز اندک کسان نمیدانند و تو درباره آنها جز به ظاهر مجادله نکن و از کس نپرس. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا هرگز مگوی فردا چنین میکنم إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. مگر الله بخواهد و چون فراموش کنی پروردگارت را به یاد آر و بگو شاید پروردگار من مرا از نزدیکترین راه هدایت کند. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. و آنان در غار خود 300 سال آرامیدند یعنی خواب کردند و 9 سال به آن افزودند. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بگو الله داناتر است که چند سال آرامیدند. غیب آسمان ها و زمین از آن اوست. چی بیناست و چی شنواست. جز او دوست ندارند و کس را در فرمان خود شریک نسازد. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. از کتاب پروردگارت هرچی بر تو وحی شده است تلاوت کن. سخن او را تغییر دهنده نیست و تو غیر او پناهگاه نمیابی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. و همراه با کسانی که هر صبح و شام پروردگارشان را میخوانند و خوشنودی او را میجویند خود را به صبر وادار و نباید چشمان تو برای یافتن زیب و زینت‌های این زندگی دنیوی از اینان یکسو گردد و از آن که دلش را از ذکر خود بخبر ساخته‌ایم و از پی هوای نفس خود می رود و در کارهایش اسراف می ورزد پیروی نکن. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بگو
این سخنی حق از جانب پروردگار شماست. هر کی بخواهد ایمان بیاورد و هر کی بخواهد کافر شود. ما برای کافران آتش که لهیبی یعنی شعله آن همه را در بر میگیرد آماده کرده ایم و چون به استغاثه یعنی دادخواهی آب خواهند از آب چون میسی گداخته که از حرارتش چهره ها کباب می شود بخورانندشان. چی آب بده و چی آرامگاه بد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کرده اند بدانند که ما مکافات نیکوکاران را برباد نمی کنیم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. برایشان بهشت های جاوید است، از زیر پاهاشان نهرها جاری است. بهشتیان را به دستبندهای زر می آرایند و جامه های سبز از شاهی نازک و دیبای درشت می پوشند و در آنجا بر تخت ها تکیه می زنند. چی مکافات نیکویه و چی آرامگاهی نیکویه. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. برایشان داستان دو مرد را بیان کن که به یک دو تاکستان داده بودیم و بر گردی آنها درختان خرما و در میانشان کشتزار کرده بودیم. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. آن دو تاکستان میوه خود را میدادند به هیچ کم و کاست و نهر بین آن دو جاری گردانیدیم. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. حاصل از آن او بود. به دوستش که با او گفتگو میکرد گفت من به مال از تو بیشتر و به نفر پیروزترم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. و آن مرد ستم بر خویشتن کرده به باغ خود در آمد و گفت نپندارم که این بار هرگز از میان برود. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. و آن مرد ستم بر خودش کرده به باغ خود هم مرا نزد الله برند جایگاه بهتر از این باغ خواهم یافت. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. دوستش که با او گفتگو میکرد گفت آیا بر آن کس که تو را از خاک
و سپس از نطفه بیافرید و مرد راست قامت کرد، کافر شده ای؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولی او الله یکتا پروردگار من است و من هیچ کس را شریکی پروردگارم نمی سازم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. چرا آنگاه که به باغ خود در آمدی نگفتی هرچی الله خواهد و هیچ قوه غیر قوه الله نیست؟ اگر میبینی که دارایی و فرزندی من کمتر از تو است. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. شاید پروردگار من مرا چیز بهتر از باغ تو دهد. شاید بر آن باغ آفت بفرستد و آن را به زمین صاف و لغزنده بدل سازد. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. یا آب آن بر زمین فرو رود و هرگز به یافتن آن قدرت نیابی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. به ثمره اش آفت رسید و بامدادان دستی پشیمانی بر دست می سایید که چی خرچه کرده بود و اکنون همه بناهایش فرو ریخته است و می گوید ای کاش کسی را شریک پروردگارم نساخته بودم. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. غیر الله گروهی که به یاریش برخیزند نبود و خود او قدرت نداشت. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. آنجا یاری کردن خدای حق را سزاوار، مکافات او بهتر و سرانجامش نیکوتر است. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. برایشان زندگی دنیا را مثال آر که چون باران است که از آسمان ببارد و با آن گیاهان گوناگون به فراوانی بروید، ناگاه خشک شود و باد به هر سو پراکنده‌اش سازد و الله بر هر کار تواناست. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. دارایی و فرزند زیب و زینت‌های این زندگانی دنیاست و کردارهای نیک که جاویدان بر جای میمانند نزد پروردگارت بهتر و امید بستن به آنها نیکوتر است. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. روزی که کوه‌ها را به راه می اندازیم و زمین را بینی
که هرچی اندرون دارد بیرون افکنده است و همه را برای حساب گرد می آوریم و یک تن از آنها را هم رها نمی کنیم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. همه در یک صف به پروردگارت عرضه می شوند. اکنون نزد ما آمدید همچنان که نخستین بار شما را بیافریدیم. آیا می پنداشتید که هرگز برایتان وعدهگاه قرار نخواهیم داد؟ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. دفتر اعمال گشاده شود. گناهکاران را بینی که از آن چی در آن آمده است بیمناکند و میگویند وای بر ما، این چی دفتر است که هیچ گناه خرد و بزرگ را حساب نشده نگذاشته است. آنگاه عملهای خود را در مقابل خود میابند و پروردگار تو به کسی ستم نمی کند. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. و آنگاه که به فرشتگان گفتم که آدم را سجده کند، همه غیر ابلیس که از جن بود و از فرمان پروردگارش سر بتافت سجده کردند. آیا شیطان به فرزندانش را به جای من به دوستی میگیرد حال آن که دشمن شمایند؟ ظالمان بد چیزی را به جای الله انتخاب کردند. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. آنگاه که آسمان ها و زمین و خودشان را می آفریدم از آنها یاری نخواستم، زیرا من گمراه کنندگان را به یاری نمیگیرم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. و روزی که میگویند آنهایی را که میپنداشتید شریکان منند جیغ زنید، جیغ زدند و شریکان جواب ندهند. آنگاه هلاکتگاه را میانشان قرار دهم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. چون گناهکاران آتش را ببینند بدانند که در آن خواهند افتاد و راه رهایی از آن نیست. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. در این قرآن برای مردم هر گونه داستان بیان کرده ایم، ولی آدمی بیش از همه به جدل یعنی خصومت برمیخیزد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم
إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. مردمان را چون از الله هدایت آمد هیچ چیز از ایمان آوردن و بخشایش خواستن باز نداشت غیر آن که میبایست به سنت پیشینیان گرفتار عذاب شوند یا اینکه عذاب روی و آشکارا بر آنان فرا رسد. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. و ما پیامبران را نفرستادیم جز آن که به مردم مژده دهند یا بیم و کافران میخواهند با جدال باطل حق را از میان ببرند و آیات و خوشدارهای ما را به مسخره میگیرند. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا. کیست ستمگارتر از آن که آیات پروردگارش را برایش بخوانند و او روی گرداند و کارهایی که از پیش کرده فراموش کند. بر دل آنها پرده افکندیم تا آیات را در نیابند و گوشهایشان را کر ساختیم که اگر بر راه هدایتشان دعوت کنی هرگز راه نیابند. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. پروردگارت بخشاینده و مهربان است اگر میخواست به سبب کردارشان در این جهان بازخواستشان کند با شتاب به عذابشان می سپرد اما عذاب را زمان معین است که چون فرا رسد پناهگاه نیابند. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و آن دهه ها را چون کافر شدند به هلاکت رسانیدیم و برای هلاکتشان وعده نهادیم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. و موسی به شاگرد خود گفت من همچنان خواهم رفت تا آنجا که دو دریا به هم رسیدند یا میرسم یا عمرم به سر می آید. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. چون آن دو به آنجا که دو دریا به هم رسیده بودند رسیدند ماهیشان را فراموش کردند و ماهی راه دریا گرفت و در آب شد. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. چون از آنجا گذشتند به شاگرد خود گفت خوراکی چاشتمان را بیاور که در این سفرمان رنج فراوان دیده ایم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره
واتخذ سبيله في البحر عجبا. گفت آیا به یاد داری آنگاه را که در کنار سنگ مکان گرفته بودیم من ماهی را فراموش کردم و این شیطان بود که سبب شد فراموش کنم و ماهی به طریق تعجب آور به دریا رفت. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. گفت آنجا همان جایی است که در طلبش بودیم و پی قدم های خود جستجو کنان بازگشتند. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. در آنجا بنده از بندگان ما را که رحمت خود به او ارزانی داشته بودیم و خود به او دانش آموخته بودیم بیافتند. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسی گفتش آیا با تو بیایم تا از آن هدایتی که به تو آموختند به من بیاموزی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت تو را صبر همراهی با من نیست. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. و چگونه در برابر چیزی که به آن آگاهی نیافته صبر خواهی کرد؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. گفت اگر الله بخواهد مرا صابر خواهی یافت آنچنان که در هیچ کار تو را نافرمانی نکنم. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. گفت اگر از پی من می آیی نباید که از من چیزی بپرسی تا من خود تو را از آن آگاه کنم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. پس براه افتادند تا به کشتی سوار شدند. کشتی را سوراخ کرد. گفت کشتی را سوراخ میکنی تا مردمش را غرق سازی. کاری که میکنی کار سخت بزرگ و زشت است. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. گفت اگر فراموش کردم مرا بازخواست مکن و به این اندازه بر من سخت مگیر. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. و رفتند تا به پسری رسیدند او را کشت. موسی گفت آیا جان پاک را به آن که قتل کرده باشد میکشی؟ صادر کننده کاری زشت گردیدی. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. گفت اگر از این پس از تو چیزی بپرسم با من همراهی مکن که از جانب من معذور باشی.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. پس برفتند تا به ده رسیدند. از مردم آن ده طعام خواستند. از میزبانیشان سر برتافتند. آنجا دیوار دیدند که نزدیک بود فرو ریزد. دیوار را راست کرد. موسی گفت کاش در برابر این کار مزد میخواستی. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. گفت اکنون زمانی جدایی میانی من و توست و تو را از سر آن کارها که تحملشان را نداشتی آگاه میکنم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. اما آن کشتی از آنی بینوایان بود که در دریا کار میکردند. خواستم معیوبش کنم یعنی نقصان کنم، زیرا در آن سو پادشاه بود که کشتی ها را به زوری می گرفت. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. اما آن پسر پدر و مادرش مؤمن بودند. ترسیدیم که آن دو را به عصیان و کفر اندازد. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. خواستیم تا در عوض او پروردگارشان چیز نصیبشان سازد، به پاکی بهتر از او و به مهربانی نزدیکتر از او. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستع عليه صبرا. اما دیوار از آن دو پسر یتیم از مردم این شهر بود. در زیرش گنجی بود. از آن پسران پدرشان مرد صالح بود. پروردگاری تو میخواست آن دو به حد بلوغ رسند و گنج خود را بیرون آرند و من این کار را به میل خود نکردم. رحمت پروردگارت بود. این است سر آن سخن که گفتم، تو را صبر آن نیست. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. و از تو درباره ذوالقرنین میپرسند. بگو برای شما درباره او خبر خواهم داد. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. ما او را در زمین قدرت دادیم و راه رسید